سلام، من سامانم. توی درس 3A از کتاب انگلیش فایل 1 میخوایم با هم دیگه سیمپل پرزنت رو یاد بگیریم، حالا مثبتش و منفیشو، و یه سری هم ورب فریز میخوایم یاد بگیریم که خیلی مهمن. قضیه چیه؟ توی قالب تعریف کردن، یعنی نقل قول کردن از سرزمین آمریکا، یعنی ایالات متحده، میخواد به ما سیمپل پرزنت حالت مثبت و حالت منفیشو یاد بده. حالا سیمپل پرزنت چیه؟ اینو بهش میرسیم. در وهله اول میایم یه سری سرصدا گوش میکنیم و ربطشون میدیم به اینایی که اینجا نوشته، مثل drink water, play the guitar, like animals, speak German و watch TV. خب حالا در ادامه تک تک اینا رو معنی میکنیم و بهشون میپردازیم. 3.1 What? Guten Tag, wie geht's? Guten Tag, wie geht's. به آلمانی داره میگه که سلام، چطورین؟ How's it going? We get میشه همون how's it going انگلیسی. خب Guten Tag هم یعنی good day. خب یه دونه آب گازدار باز کرده و داره آب می نوشه. Number 2 is drinking water و آم میکنه. It's 6 o'clock and I'm Matt Harper with the news. Today in Los Angeles. پس شماره 3 هم watching TV بود. To watch TV, watch TV, watching TV. اوکی؟ بعدی 4 امیدوارم کپی رایت نخوره. یه گیتار آکوستیک سیم استیل بود که داشت باهاش مینواخت. It's playing the guitar. Number 4 و number 5 هم میشه خب طبیعتا این. حالا گوش میکنیم. 5 Hello babies, how are you? Number 5 is about liking animals. Okay, she liked animals. She loved animals. She was an animal lover. خب یه چیزی بچه‌ها بین همه اینا مشترک هستش. اگر که نگاه بکنین می‌بینیم که فعل‌هایی که میشناسیم مثل drink، مثل play، مثل like، مثل speak، مثل watch. اوکی؟ اما با یک چیز همراهی اومده، با یه چیزی اومده که انگار پایین رفتنش رو آسان‌تر میکنه. drink water. آب خوردن، آب نوشیدن، مثلا نوشیدن، آب نوشیدن. play نواختن، play the guitar، گیتار نواختن. خب like animals، دوست داشتن که میشد like. حالا like animals، حیوونا رو دوست داشتن. خب و به همین ترتیب بچه‌ها به اینا میگن verb phrase. به این وربایی که با یه چیزی میان میگن verb phrase، فریز فعلی. اوکی؟ حالا توی صفحه 153 یک عالمه از این verb phrase ها هستش. البته کافی نیست، قطعا باید یک عالمه بیشتر هم یاد بگیری، ولی الان میایم با هم دیگه اینا رو نگاه میکنیم. مثلا این فعلا رو ما باید با این یکیا مچ بکنیم. مثلا play هم برای تنیس میشه، مثلا play tennis، هم play the guitar. خب و به همین دلیل میبینیم که 2 تا جا داره جلوش، 2 تا جا واسه 2 تا چیز داره. حالا میایم با هم وایسش رو گوش میکنیم و دونه به دونه میریم جلو. 3.2 Verb phrases 19 Cook dinner. cook dinner. خب ورب cook به معنی پختن. خب با dinner میاد و میشه cook dinner. میایم dinner ناشه شماره 19. پس میایم این بالا برای cook مینویسیم 19. اوکی؟ 19. حالا بعدی یکی از دوها هستش. 14 Do housework 14 do housework. حالا میایم نگاه میکنیم شماره 14 رو. کار خونه کردن. میتونیم بگیم doing housework, getting housework done. خب این پیشرفته ترش بود. میایم بعدیشو گوش میکنیم. 24 Do homework. 24 do homework. حالا housework با homework فرقش چیه؟ homework مشقه، تکلیفه. خب اما housework کارهای خونه است، کارهایی که توی خونه باید انجام بشه تا زندگی ادامه پیدا بکنه. خب حالا میایم اون یکی do رو هم گوش میکنیم. 20 Do yoga do yoga. خب یوگا کار کردن هم بچه‌ها فعلش do هستش. میایم نگاه میکنیم 20 رو دارن یوگا کار میکنن. این حرکت مثلا اژدهای درخشان ایستاده در برف. و حالا میایم drink کافی مثلا میتونه باشه. 17 Drink water. drink water بود. drink water 17 گفتیم آخرش اگه تین داره میشه اونی که کمتره. اگه 70 بود میشد 70. اوکی 17 میشه 17 که کمتره. نگاه میکنیم پسر سلامت داره آب میخوره.
میایم مینویسیم اونجا 17. اوکی؟ حالا drive بعدی 23. 23. Drive a car. drive a car یک ماشین روندن. روندن بود دیگه، drive رو بلد بودیم. حالا میشه ماشین روندن. drive a car. to drive a car. حالا برای eat 18. 18. Eat vegetables. eat vegetables. vegetables به معنی سبزیجاته. eat vegetables. eating vegetables. to eat vegetables. خب 18 بعدی 9. 9. Go to the movies. go to the movies. فعل go رو که میشناختیم، verb go رو میشناختیم. go to the movies. آها اینجاست. رفتن به سینما. سینما رفتن. go to the movies. going to the movies. to go to the movies. have a coffee مثلا. Have a garden. have a garden. یک باغ داشتن. 3 شماره 3 می‌نویسیم a garden. have a garden. to have a garden. having a garden. going to have a garden. ذهنتون میخوام آماده کنم با این چیزا. Like animals. 8 like animals. میایم نگاه میکنیم شماره 8 like animals. یه باغ وحش کوچیک داره و فتوشاپش چقدر خوب بوده کسی که اینو درست کرده. like animals. 11. 11 Listen to 11. music. listen to music. 11 میایم نگاه میکنیم خانومه داره listen to music. موزیک گوش دادن. نوشتیم 11. خب شماره 6. 6 Live in an apartment. live in an apartment. زندگی کردن توی آپارتمان مثل ما. live in an apartment. خب اوکی. 22. 22 Need a new phone. need a new phone. احتیاج داشتن یه گوشی جدید. میبینیم که گوشی shattered شده یعنی خورد شده shattered و she needs a new phone. needing a new phone. to need a new phone. خب 15. 15 Play the guitar. play the guitar. 15 گیتار زدن. گیتار نواختن. play the guitar. خب گیتار کلاسیکه از ماشین هدش میتونیم بفهمیم. 12. 12 Play tennis. اوکی میایم نگاه میکنیم play tennis. playing tennis. to play tennis. خب 7. 7 می‌نویسیم 7 Read a book. read a book. to read a book. reading a book. خب حالا شماره 7 بود. میایم بعدیشو گوش میکنیم 16. 16 Say sorry. say sorry. saying sorry. عذرخواهی کردن و اینجوری عذرخواهی میکنیم. خب بعدی 5. 5 شماره 5 Speak German. speak German. speaking German. خب عبارت speak German ممکنه که بشه که ایمپراتیو هم خوندش و مثلا بگیم که آلمانی صحبت کن، ولی اینجا منظورمون آلمانی صحبت کردنه به صورت کلی. okay? speak German. بعدی 4 Study history. study history. خوندن تاریخ. study history. studying history. بعدی 13. 13 Take an umbrella. take an umbrella. چتر بردن. نگاه کن یه چتر همراه خودش برده. take an umbrella. taking an umbrella. number 1 1. Want a coffee. want a coffee بود تمام این مدت. یه قهوه 10. خواستن. می‌بینیم که داره میره سمت Watch قهوه. TV. و 10 هم میشد watch TV. حواسمون هست که این watch رو با ساعت مچی اشتباه نگیریم. 10 watch TV. میبینیم که دارن تلویزیون تماشا میکنن. 21. 21 Wear glasses. wear glasses. عینک زدن. عینک به چشم زدن میشه 21. میبینیم که یارو wear glasses عینک زده. و 2. 2 Work in an office. number 2 work in an office. مثل من توی دفتر کار کردن و منم دوتا اینطور دارم همینطوری. work in an office. بسیار خوب. اینم از verb phrase هایی که اینجا با هم دیگه یاد گرفتیم. برمیگردیم صفحه 22 بچه‌ها. خب حالا توی تمرین بعدی میخواد دوباره یه سری verb phrase بگه ولی اول مثلا verbشو میگه یه تیکشو میگه و از ما میخواد که با منطق خودمون بقیه‌شو بگیم. حالا هرچند که من برات آوردم متنشو میایم با هم دیگه 3.3 رو گوش میکنیم. 3.3. 1. TV. Watch TV. watch TV. مثلا TV رو که میگه TV رو چی کار میکنیم؟ TV رو watch میکنیم دیگه. we watch the TV or we clean the TV or we make the TVs even. we install the TVs. خیلی کارا با TV میشه کرد. 2.
The guitar. The guitar. با یه گیتار چی کار میکنیم؟ خب من کارهای زیادی میکنم به خاطر اینکه یه بخشی از شغلمه، ولی خب معمولا آدما گیتار مینوازن دیگه، مثلا آدما گیتار نمیسازن معمولا. People play the guitar. Okay? Play the guitar. Play the guitar. حالا برای water. 3. Water. Water. میگیم drink water. آب می نوشیم. Drink water. Send water. Okay? Need water. Drink Want water. water. 4. To music. To music. مثلا listen to music. Okay? Love to listen to music. این یه ترکیبی خورده باحال‌تره، 2 تا فعل داره. دوست دارم که موزیک گوش بکنم. خب انگلیسی مثل زبان فارسی نیستش که بتونیم بگیم مثلا اومدم نشستم دیدم بردم خوردم آوردم دیدم نرم. خب این میتونه یه جمله‌ای باشه که واقعا معنی میده و همش فعله. توی انگلیسی نمیتونیم جمله داشته باشیم که 100%ش فعله. اگه میتونیم اون پایین برام کامنت بذار. Listen to music. Listen to music. حالا glasses. 5. Glasses. glasses رو چی کار میکنیم؟ میزنیم به صورتمون دیگه. We wear the glasses. Wear glasses. wear glasses. میگیم که عینک رو میپوشیم و من گاهی اوقات به فارسی اشتباه میگم عینک پوشیدم یا عینک نپوشیدم. 6. A garden. A garden. Have a garden. Have a garden. مثلا برای باغ میتونیم بگیم have a garden یا رسیدن به باغ میشه tending to a garden. خب در ادامه 7. vegetables. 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 Eat vegetables. eating vegetables, purchasing vegetables, cleaning vegetables. خب اینا همه verb phrasesایی که میتونیم با vegetables بیاریم. 8. To the movies. Go to the movies. To the movies. We go to the movies. خب میریم برای دیدن مثلا فیلم ها. We go to the movies. خب 9. History. تاریخ. Study history. Study history. مطالعه تاریخ. تاریخ خوندن. History میشه تاریخ. خب و یوگا. 10. آها. Yoga. Do yoga. yoga. یوگا رو فعل مثلا یوگا رو تمرین کردن doing یوگا هستش. اوکی we do yoga. خب حالا گرامرش رو سامان فردا میخواد بهت یاد بده. میایم توی بخش grammar. simple present مثبت و منفی. گفته که آرتیکل پایین رو بخونید. Complete the things Chella likes 1 through 8 with a word or a phrase from the list. گفته چیزایی که چلا دوست داره رو با یک کلمه یا فریز از توی لیست کامل بکنید. خیلی خوب. خب بچه‌ها چلا اینه. چلا. My name's Chella. I'm an engineer. من چلا هستم. من یک مهندسم. انجینیر میشه مهندس. خب گفته که حالا بیایم اینجا رو بخونیم با هم دیگه. هر کدوم این کلمه هایی که اینجا خالی هستن مثل سرتیتر پاراگراف کوچولو میمونن و در کل این الان داره این خانم چلا داره چیزایی که درباره آمریکا دوست داشته رو تعریف میکنه. مثلا میگه فلان چیزش خوب بود، فلان چیزش بد بود. اینطوری الان چیزایی که خوب بود داره میگه. مولتیکالچرالیسم، چند فرهنگی بودن، بیش از یک فرهنگی بودن این مملکت آمریکا براش جالب بوده. خب حالا توی اون جمله‌ای که multiculturalism توش مشخص بوده اینو گفته توی اون در واقع پاراگرافی. People from all over the world live in the US and they live together happily usually. میگه که مردم همه جای دنیا توی کشور آمریکا ایالات متحده با کنار هم دیگه زندگی میکنن و زندگیشون هم خوبه. And they live happily together. They live together happily. خب جفتشو میتونی بگی. Usually معمولا مثلا با هم دیگه خوب زندگی میکنن. البته به جز موقعایی که ولش کن بخیاد. جای خالی. English is international. I speak English. You speak English. میگه انگلیسی بین المللیه. من انگلیسی حرف میزنم، تو انگلیسی حرف میزنی. I don't have communication problems. من انگلیسی حرف میزنم، شماها انگلیسی حرف میزنید. منظورش مثلا اگر ما آمریکایی باشیم. خب I don't have communication problems. مشکلات ارتباطی ندارم. حالا میایم همشو میخونیم بعد نگاه میکنیم که چی اینجا باید قرار بگیره. حالا تو بعدی اومده گفته I have a large cup of coffee every day. من هر روز یک لیوان قهوه بزرگ می نوشم. I have a large cup of coffee every day. و ببخشید بچه ما همین الان تقریبا بیدار شدم، صبح جمعه است. و when I'm in a hurry وقتی عجله دارم when I'm in a hurry I go to the drive through. الان بهت میگم چیه. And buy it from my car. خب
drive through به یک سری رستورانایی میگن توی آمریکا که حتما دیدی، ملت با ماشینشون سفارش میدن، بعد جلوتر با ماشینشون غذا رو تحویل میگیرن، یعنی از ماشین اصلا پیاده هم نمیشن. فست فود در این حد فست drive through بهش میگن و اینجوری هم نوشته میشه که لازم نباشه اون OUGH رو بنویسن. I have a large cup of coffee every day. When I'm in a hurry, وقتی عجله دارم, I go to the drive-through and buy it from my car. میرم به drive-through و از تو ماشینم میخرمش. بعدی، جای خالی بعدی. I wear what I want. I say what I want. I do what I want. میگه چیزی که دلم بخواد میپوشم، چیزی که دلم بخواد میگم و کاری که دلم بخواد میکنم. توی بعدی داره میگه که I like all kinds of sports. من همه جور ورزشی دوست دارم ولی خیلی بسکتبال بیشتر دوست دارم. My favorite basketball team is the Golden State Warriors. میگه که تیم مورد علاقه بسکتبال من Golden State Warriors. اوکی؟ اسم تیمشونه. I watch their games on TV. یا مثلا میتونه بگه I watch their games all the time. همیشه تماشا میکنم بازیاشون. بعدی We drive a lot. ما یه عالمه رانندگی میکنیم. ما کلی با ماشین جابجا میشیم، منظوری که داره. The freeways are very fast and have a lot of car lanes. It's really easy to drive from one place to another. میگه که خیلی آسونه که از یه جا به یه جای دیگه ای رانندگی بکنیم. It's really easy to drive from one place to another. بعدی جای خالی I love the fall weather. fall به معنی پاییزه. بریتیشش میشه autumn. I love the fall weather. A good fall day is cool but not too cold. میگه که من از آب و هوای پاییزی خوشم میاد. یه روز خوب پاییزی هوا خنکه ولی خیلی سرد نیست. Sometimes it rains in the fall but it doesn't rain every day. میگه بعضی وقتا هم بارون میاد ولی هر روز بارون نمیاد. Sometimes یعنی بعضی وقتا it rains in the fall. توی پاییز بارون میاد ولی هر روز بارون نمیاد. بعدی داره میگه جای خالی. My boyfriend cooks really good hamburgers and the US is great for fast food. میگه دوست پسرم همبرگرهای خیلی خوشمزه‌ای درست میکنه و آمریکا هم خیلی خوبه واسه فست فود. خیلی ممنون چلا جان، دست درد نکنه عزیزم، خیلی چیزایی بدم. میایم حالا اینا رو نگاه میکنیم. کافی، خب پس اونی که گفت قهوه میخورم کافی بود. فست فود، اونی که گفت فست فود دوست دارم فلان. فریویز، آزاد راه ها، خب اتوبان نیستش، فریویز. و اونیه که گفتش یه عالم رانندگی میکنیم، حالا مینویسیم همشون نگران نباش. سپورتس قضیه ورزششه. فریدام که گفت هر کاری میکنیم، هر کاری بخوایم میکنیم مثل ما. و the language زبان و آب و هوا که مثلا گفت آب و هوای پاییزی دوست داره. و به این ترتیب بچه‌ها اونی که گفته بود مثلا انگلیسی بین المللیه میشه سرتیترش the language. اونی که گفته بود قهوه میخورم صبح میشد coffee. اونی که گفته بود هر کاری بخوام میکنم میشه the freedom. سپورت میشد اونی که گفته بود همه جور ورزشی دوست دارم، نمیدونم تیم مورد علاقم چیه. freeways اونی که میگفت زیاد رانندگی میکنیم. the weather آب و هوا. و فست فود هم که خب فست فود. بسیار عالی. و کاری که حالا میکنیم اینه که میایم این وایس 3.4 رو گوش میکنیم و این آرتیکل رو، این در واقع مقاله رو یه بار با هم همش رو گوش میکنیم. 3.4. My name's Keela. I'm an engineer. I اسمش کیلا بود، اسمش چلا نبود، اشتباه میگفتم کلون. like multiculturalism. خب قضیه اینه که my name's Keela, I'm an engineer. من یه مهندسم. I like multiculturalism. چند فرهنگی بودن. خب میگه که People from all multiculturalism. over the world live in the US and they live together happily. Usually. میگه که مردم از کل دنیا توی US زندگی میکنن the United States و they live together happily. Usually. به جز موقع هایی که خب حالا بعدی The language. the language. مثلا I like the language. و در ادامه English is international. I speak English. You speak English. I don't have communication problems. میگه که انگلیسی بین المللیه. من انگلیسی صحبت میکنم، تو انگلیسی صحبت میکنین شماها. و در کل میگه که مشکل ارتباطی من ندارم. I don't have communication problems. حالا کافی. Coffee. I have a large cup of coffee every day.
When I'm in a hurry, I go to the drive-thru and buy it from my car. میگه که I have a large cup of coffee every day. من هر روز لیوان بزرگی از قهوه می نوشم. When I'm in a hurry, وقتی عجله دارم, I go to the drive-thru and buy it from my car. میگه که وقتی عجله دارم میرم پیش drive-thru و از تو ماشینم میخرمش. The freedom. میگه که The freedom. I wear what I want. I say what I want. I do what I want. میگه که I wear what I want. چیزی که بخوام میپوشم، چیزی که بخوام میگم، چیزی که بخوام انجام میدم. Sports. I like all kinds of sports, but I really like basketball. میگه که sports. I like all kinds of sports. من همه جور ورزشی دوست دارم ولی بسکتبال خیلی دوست دارم. خب My favorite basketball team is the Golden State Warriors. I watch their games on TV. میگه که تیم بسکتبال مورد علاقه من Golden State Warriors. من بازیاشون رو توی تلویزیون تماشا میکنم. I watch their games on TV. Freeways. We drive a lot. The freeways are very fast and have a lot of car lanes. It's really easy to drive from one place to another. اینو مثل این که یادم رفت ترجمه کنم. میگه که ما یه عالمه رانندگی میکنیم. The freeways are very fast and have a lot of car lanes. lane به معنی لاینه توی اتوبانه بچه ها، ولی حواسمون هستش که lane نوشته میشه L-A-N-E. خب زوم میکنم روش ببینی lane. car lane به معنی لاین ماشینه. میگه که آزادراها خیلی سریع هستن، یعنی که سریع میشه توش جابجا شد، توشون جابجا شد، و یه عالمه هم لاین ماشین دارن. یکی از پیشیام در اتاقمو وا کردم یادم. The weather. The weather. I love the fall weather. A good fall day is cool, but not too cold. Sometimes it rains in the fall, but it doesn't rain every day. میگه I love the fall weather. من از آب و هوای پاییز خوشم میاد. یه روز پاییزی هوا خنکه ولی سرد نیست. بعضی وقتا بارون میاد ولی هر روز بارون نمیاد. خب Fast food. fast food. My boyfriend cooks really good hamburgers, and the US is great for fast food. But it doesn't rain every day. حالا بعدی fast food و من هرسم میگیرن نوع حرف زدنی. Fast food. My boyfriend cooks really good hamburgers, and the US is great for fast food. میگه که دوست پسر من خیلی همبرگرهای خوبی درست میکنه و آمریکا هم برای فست فود خیلی خوبه. مقصد خوبیه اگر فست فود دوست دارید. خیلی ممنونم از شما کیلا جان. امیدوارم دیگه هیچ وقت صداتو نشنوم. ببینید کی اومده اینجا. ما یه خانم باید دستمو اول یواش ببرم پیشش، چون اگر یهو دستم خیلی خوابیدم اینجا. خب بچه از اونجایی که میدونم مایا رو بیشتر از من دوست دارید، شما دوربین مایا رو ببینید و منم به درس ادامه میدم. خب حالا توی ادامهش گفته که answer the questions with a partner. با یک پارتنر جواب بدید این سوالا رو. خب و این پیشی منه، من خیلی دوستش دارم. گفته که answer the questions with a partner. گفته look at the highlighted phrases. به فریزایی که هایلایت شدن توجه بکنید. به این عبارتایی که هایلایت شده هستن توجه بکنید. How are the verbs different in phrases 7 and 8 and why؟ گفته که به این فریزای هایلایت شده توجه بکنید. منظورش این they live و you speak و اون دوتایی که این طرفه نمیدونم چرا هایلایت نکرده، ولی منظورش rains و cooks. و تفاوتی هم که با هم دارن اینه که این فعلای این دوتا پایینیه به خاطر اینکه سوم شخص هستن یه دونه اسم میگیرن. مثلا my boyfriend cooks میپزه، درست میکنه، cooks. یا مثلا rains بارون میباره، rains. خب حالا توی اینجا گفته که I have و it rains رو نگاه کنیم و منفیاشو بنویسیم. منفی I have چی میشه؟ میشه I don't have. من ندارم. من دارم. من ندارم. I don't have. و it rains. حالا it rains رو اگه بخوایم منفیشو بنویسیم میشه it doesn't rain. بارون میاد میشه بارون نمیاد. خب بچه امیدوارم که من یادتون نرفته باشه انقدر مایا رو دارید نگاه میکنید. پیکی کوچولو. خب
بوسم داره میکنه. love bite به اینا میگن بچه ها. بایت میشه گاز، اون گازها اینجوری میگن love bite. خب حالا این اولین ناخونکیه که به گرامر این درس میزنیم. مثلا I have میشه I don't have. It rains میشه it doesn't rain. و قاعدش هم اینه. We use don't to make negatives with I, you, we and they. ما برای منفی ساختن با I و you و we و they از don't استفاده میکنیم. مثلا I don't have it, you don't have it, we don't have it, they don't have it. We use doesn't to make negatives with he, she and it. برای he و she و it از doesn't استفاده میکنیم. He doesn't have it, she doesn't have it, it doesn't have it. خب و به همین راحتی. حالا سر میخوریم میریم صفحه 128. خیلی یواش بچه دارم کچل میشم و داره کم کم شروع میشه. ببین عزیزم، میخوام بهت به زبون ساده خیلی آسون و راحت بگم که سیمپل پرزنت چجوریه داستانش. سیمپل پرزنت مثبت و منفی. خب سیمپل پرزنت رو ما موقع‌هایی استفاده میکنیم، برای چیزایی استفاده میکنیم که به طور کلی واقعیت دارن، به طور کلی هستن، اینجوریه که داریم میگیم. خب مثلا مثل عادت هامون، مثلا I don't drink tea. من چای نمی نوشم. I don't drink tea. My mother cooks great food. این یه چیزیه که مثلا معمولا واقعیه دیگه. My mother cooks great food. مادر من غذای عالی درست میکنه. Americans like fast food. آمریکایی‌ها فست فود دوست دارن. خب اینا مثلا فکت، عادت، واقعیت. برای اینا میتونیم از سیمپل پرزنت استفاده بکنیم. خب توی این داستان سیمپل پرزنت ما یه کانترکشنی داریم که قبلا هم یاد گرفتیمش، خلاصه شدگی داریم که قبلا هم یاد گرفتیمش. لطفاً لایک کن، سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن، کامنت بذار همین الان برو اون پایین کار رو انجام بده. ممنونتم، مرسی عزیزم. خب میگه که کانترکشن هایی که داریم مثلا don't و doesn't هستن. don't, doesn't و don't خلاصه شده do not، doesn't خلاصه شده does not. does not میشه doesn't، do not میشه don't. و میبینیم که هر دوشون به جای اون اویی که از بین رفته توی نات یه آپوستروف گذاشتن اینجا. به همین راحتی. حالا این کانترکشنی که الان یاد گرفتیم و واسه نگاتیو درست کردن احتیاج داریم، واسه منفی درست کردن احتیاج داریم. مثلا he doesn't work نمیگیم ولی he doesn't works. ببین اگر که میخواستیم بگیم کار میکنه اون آقاه میگیم که he works. اما اگه میخوایم بگیم کار نمیکنه میگیم he doesn't work، نمیگیم he doesn't works. حالا گوش میکنیم مثالایی که این ور زده رو. 3.5. 3.5 I speak English. I speak English. من انگلیسی صحبت میکنم. I speak English. این یه واقعیتیه. این یک چیزیه که معمولا واقعیه. خب I speak English. Americans like fast food. Americans like fast food. آمریکایی‌ها فست فود دوست دارن. Americans like fast food. نمیگیم Americans likes. هیچ وقت اینو نمیگیم. میگیم Americans like fast food. My mother cooks great food. My mother cooks great food. مامان من غذای خوب درست میکنه. حواسمون هستش که cooks اس گرفته. اگه می‌خواستیم بگیم غذای خوب درست نمیکنه میگفتیم doesn't cook. اما غذای خوب که درست میکنه میگیم cooks. خب I don't drink tea. من چای نمی نوشم. I don't drink tea. من چای نمی نوشم. I'm not a guy to drink tea. We don't live in a large city. We don't live in a large city. ما توی یه شهر بزرگ زندگی نمی کنیم. We don't live in a large city. خب He doesn't play the guitar. He doesn't play the guitar. اون گیتار نمیزنه. و لطفاً برو از توی کامنت اول لینک کانال گیتار منو ببین، ورش دار، سابسکرایب کن و برام کامنت بذار. اونجا هم خیلی چیزای باحال راجع به گیتار قراره که توش بگیم. خیلی خوب. حالا این از اینا رو هم که خوندیم. حالا بهت میخوام یه چیز خیلی راحت و مهم بگم. صرف این قضیه work توی simple present. بسیار خوب. I work من کار میکنم. I don't work من کار نمی کنم. You work you don't work. اما این فرق میکنه. He و she و it سوم شخصا، هرچی سوم شخص باشه اینجوریه که he و she و it works اگه بخوایم مثبتش رو بگیم. اگه بخوایم منفیش رو بگیم he و she و it doesn't work. خب we work you work they work و حالا منفیش هم we don't work you don't work they don't work. همشون یکسانه به جز سوم شخص که میشه he و she و it works he و she و it doesn't work. به همین راحتی. حالا یادته واسه پلورال گفتن، واسه جمع گفتن کلمه ها
اس و ای اس و این حرفایی که میگرفت متفاوت بود و صداهای مختلفی میگرفت. ما اینجا هم دوباره این داستان رو داریم. یه سری قوانین اسپلینگ داریم برای هی و شی و ات. این قوانینی که میگیم الان فقط برای سوم شخصه. خب اینا برای هیچ کدوم چیزای دیگه به جز سوم شخص نیست. I work, I play, I live. و برای اینکه بهت ثابت بکنم اینا واسه چیز دیگه نیست، مثلا I اومده مثال زده که با همه چی به جز سوم شخص مشترکه. I work, they work, we work، مثلا you work. برای همه چی همین جوریه، فقط بیس فرم وربو میاری، قبلش هم خود این I و فلان و این حرفا رو میاری. خب ولی برای سوم شخص اینجوریه که he works, plays, lives, he lives, he plays guitar, he lives in Ontario مثلا. یا مثلا برای watch, finish یا go I watch, I finish, I go، به همین راحتی. ولی برای سوم شخص she watches, she finishes, she goes, she does. و I study, she studies. این قضیه آی رفته و آی ای اس اومده ای که قبلا داشتیم فکر کنم تو درس 1 بود، اینجا هم هست. و همونطور که الان برات گفتم قوانین اسپلینگ هی و شی و ات مثل regular plurals هستن، مثل جمع‌های عادی هستن. و توی صفحه 126 هم این حرف رو زدیم ما. توی درس 2A هم میتونی اینجا کلیک بکنی، در واقع اون گوشه میتونی کلیک بکنی و بری توی درس 2A. امیدوارم یادم نرفته باشه اینو گذاشته باشم. و حواست باشه که این مثلا اینکه سوم شخص تفاوت داره واسه همشون قاعده و قانونش یکسان نیست. مثلا ورب go یا do رو برای سوم شخص بخوایم بریم میشه he goes, he does. خب این ای اس رو میگیره. ولی مثلا اگه have باشه نمیشه haves, he haves نمیشه، اصلا وجود نداره he haves توی انگلیسی، میشه he has. حالا بعداً به این داستان هم میرسیم، فقط حواست باشه. خب حالا توی صفحه روبروش میایم تمریناشو حل بکنیم. ببین نوشته change the sentences و این تمرینا بهترین تمرینای گرامرن مطلقاً. ببین بیخودترین تمرینا اونایی که باید جمله مرتب بکنی و اینا هیچ فایده ای ندارن و بهترین تمرینا ایناییه که اینطوری باید جمله رو عوض کنی. یه جمله بهت داده گفته اینو اینطوریش کن، اینا خیلی بهتره، خیلی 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 بهتره. حالا میایم اولیشو نگاه میکنیم، این که واسه اون انجام داده. گفته my mom drinks tea، مامانم چای می نوشه. my mom drinks tea. خب حالا اینجا یه آی گذاشته که منظور اینه که واسه آی باید ریرایت بشه این جمله. I drink tea. حالا بعدی I go to the movies، حالا باید واسه she ریرایت بشه. اون خانوم she goes to the movies، میره سینما. she goes to the movies. حالا we live in a house، برای he باید ریرایت بشه. چی میشه؟ he lives in a house، به خاطر اینکه سوم شخصه. he lives in a house. و این موتوری امیدوارم که اوکی باشه که این همه آدم قراره فوشش بدن. she has 2 children، حالا میخوایم با they ریرایتش بکنیم. they have 2 children، she has 2 children، they have 2 children. خب حالا my dad doesn't like cold weather، doesn't like سوم شخصه، doesn't like داره. حالا واسه اول شخص میخوایم ریرایتش بکنیم، میگیم I don't like cold weather، من هوای سرد دوست ندارم. خب حالا بعدی the stores close at 9 o'clock، مغازه‌ها ساعت 9 میبندن. the stores close at 9 o'clock. خب بعدش داره میگه که the supermarket closes at 9 o'clock. closes. حالا بعدی we don't study French، ماها فرانسوی مطالعه نمی کنیم. we don't study French. حالا برای my sister میایم، برای سوم شخص میایم ریرایتش میکنیم. my sister doesn't study French، خواهر من فرانسوی نمیخونه. my sister doesn't study French. بعدی میگه my husband does housework، my husband does housework. حالا برای I ریرایتش میکنیم I do housework، I do housework، به همین راحتی. بعدی I want a guitar، I want a guitar. و بعد در جلوش نوشته که برای my son باید اینو بنویسیم، برای سوم شخصی به نام my son، پسرم. my son wants a guitar، پسرم یک گیتار میخواد. و فکر کن من یک بچه‌ای داشته باشم، یک پسر داشته باشم و پسرم گیتار بخواد، فکر کن چه گیتاری براش من فراهم کنم. و در ضمن راستی بچه‌ها یه آپدیت کوچولو قبلا توی ویدیوام گفته بودم دوست دارم برم گیتار سازی و اینا. رفتم گیتار سازی و گیتارم درست کردم و از گیتارم من فروختم و از اونجا اومدم بیرون و اومدم توی کار دیگه. و آره الان رئیس بخشی هم توی شرکتی.
حالا I don't work on Saturdays. من شنبه ها کار نمی کنم. برای my friend ریرایتش میکنیم. My friend doesn't work on Saturdays. دوست من شنبه ها کار نمی کنه. خب بعدی The show finishes at 5 o'clock. حالا برای our classes باید این رو ریرایتش بکنیم. Our classes finish at 5 o'clock. Our classes finish at 5 o'clock. بسیار خوب. حالا میایم این طرف. خیلی آسونه. گفته این جمله ها رو با یه ورب مثبت یا منفی کامل بکنیم. بسیار عالی. واقعا کاری نداره. They study economics. Pedro جای خالی in an office. حالا workه. من اینو بهت میگم workه. و بعد منفی بنویسیم. چی میشه؟ میشه doesn't work in an office. Pedro doesn't work in an office. خب Eva reads book in English. این فعل read برای ایوا میخوایم اینو بگیم مثبته میشه reads. اگر که منفی بود میشه doesn't read. حالا you جای خالی Arabic very well. speak جوابش. حالا میخوایم مثبت بگیم. چی میگیم؟ همون speak رو میذاریم. You speak Arabic very well. تو خیلی خوب عربی صحبت میکنی حبیبی. خب بعدی شماره 4 I جای خالی games on my phone play و منفیه I don't play games on my phone. I don't play games on my phone. و بچه‌ها اگه از من میشنوید اصلا بازی رو بذارید کنار و برید دنبال کاراتون. در صورتی بازی بکنید که خیلی دارید کار میکنید. بعضی وقتا میتونید بازی بکنید. مثلا امروز جمعه است، من از ساعت 6 دارم کار میکنم. با اینکه از سر کارم تعطیلم برای کار کانال دارم از ساعت 6 کار میکنم و کاملا خوشحالم که همچین شانسی دارم. شماره 5 پاولو جای خالی glasses wear و مثبته. پاولو wears glasses. پاولو عینک میزنه به چشمش. We جای خالی to music in the car. We listen to music in the car. داره میگه که ما تو ماشین به موزیک گوش میدیم به طور کلی. اگر میخواست بگه که ما اون روز تو ماشین موزیک گوش دادیم میگفت we listened to music in the car. خب بعدی they جای خالی فست فود و منفیه و eat جوابش. حالا منفی باید بگیم eat و چی میگیم؟ They don't eat fast food. و they با همه چیزای دیگه یکسانه، فقط سوم شخص هست که فرق داره. سوم شخص دوباره جولیا. گفتیم که هیچ وقت haves نمیگیم، به جای haves چی میگیم؟ میگیم has. Julia has 3 children. حالا برمیگردیم صفحه 22 و آفرین بهت که این گرامر رو به همین راحتی برداشتی. حالا توی بخش پرونانسییشنش میخوایم به این third person s یکم بپردازیم، به اس سوم شخص بپردازیم. خب قوانینش با پلورال ها یکیه. اونایی که یادت بود اسم گرفتن مثلا keys, watches فلان، خب اینا بودن پلورال ها بودن، ناونای جمعی بودن. خب و اینا رو چجوری میگیم؟ مثلا میگیم books, keys, watches. اون داستان هم همینا رو میگیم. مثلا books a flight or she keys her car یا مثلا she keys his car. با کلید خط میندازه رو ماشینش. یا مثلا she watches her son. البته اینا هر کدوم book و key و watch مختلفی منظورشه و از قصد اینطوری گفته. ببخشید از خواب تازه بیدار شدم و این دلیلیه که بری لایک کنی و کامنت بذاری. اگر که تا اینجا نگاه کردی برو کامنت بذار در بطری، چون که اینو میذارم روی این دوربینه مثل اینونه که یه دونه کلاه گذاشتم روی سر دوربینه، خیلی بانمک میشه. 3.6 She speaks Arabic. خب برای 3.6 میخوایم 3 مدل صدا رو بگیم. صدای س، صدای ز و صدای is. خب مثلا مثل speaks, drinks, cooks. ز مثل rains, has, does, goes و is هم مثل watches, finishes, closes. He drinks a lot of coffee. به اسی که توی drinks آورده توجه کن. He drinks a lot of coffee. خب She cooks every day. She cooks every day و میبینیم که همشون سوم شخصن. خب Z. ز. It rains a lot. It rains a lot. خیلی بارون میاد. It rains a lot. He has a cat. He has a cat. اون یه گربه داره. و She does yoga. She does yoga. اون خانم یوگا کار میکنه. He goes out on Friday night. He goes out on Friday night. جمعه شب میره بیرون اون آقا. خب و حالا صدای is. خب He watches American shows. He watches American shows. اون نمایش‌های در واقع برنامه‌های آمریکایی تماشا میکنه. The movie finishes in a minute. The movie finishes in a minute. یه دقیقه دیگه فیلم تموم میشه. خب The bookstore closes at 10. The bookstore closes at 10.
ساعت 10 کتاب فروشی میبنده. حالا توی تمرین بعدیش توی 3.7 گفته که این جمله ها رو گوش کنیم و عوض بکنیم. 3.7. و من این جمله ها رو هم جوابش هم سوالش رو وسط آوردم. گوش میکنیم. 1. I live in an apartment. She lives in an apartment. خب ببین اول جملهشو میگه، بعد اون شخصی که براش میخواد جمله رو بازنویسی کنه میگه شیه اینجا، و وقتی جمله I live in an apartment رو برای شی بازنویسی بکنیم میشه she lives in an apartment. in an apartment. خب اون توی یه دونه آپارتمان زندگی میکنه اون خانم. 2. I need a new phone. برای هی He needs a new phone. I need a new phone. من یه گوشی جدید لازم دارم. برای هی بخوایم بگیم میشه he needs a new phone. He needs a new phone. میخواد مطمئن بشه که فهمیدی سوم شخص اسم میگیره. 3. They work in an office. They work in an office. حالا واسه she اینو میخوایم بگیم میشه she works in an office. She works in an office. درست. حالا 4. We wear glasses. ما اینک میزنیم we wear glasses. برای هی بخواد بازنویسی بشه میشه he wears glasses. خب He wears glasses. 5. They finish at 8 o'clock. They finish at 8 o'clock. اونا ساعت 8 شب تموم میکنن. مثلا کلاسشون ساعت 8 تموم میشه. خب برای it میخوایم بازسازیش بکنیم میشه it finishes at 8 o'clock. It finishes at 8 o'clock. خب حالا I want a coffee. 6. I want a coffee. برای she نوشته بشه میشه she wants a coffee. She wants a coffee. خب She wants a coffee. okay. 7. They have 2 children. They have 2 children. اگر بخوایم برای he بازنویسی بشه میشه he has 2 children. اون 2 تا بچه داره. He has 2 children. He has 2 children. He has 2 children. We do homework. 8. We do homework. ما کار خونه انجام میدیم. منظور تکلیف خونه است. housework میشد کارهای منزل. خب کارهای فیزیکی. She does homework. حالا we do homework برای she باشه میشه she does homework. She does homework. خب 9. 9. They study French. They study French. He. برای He studies French. میشه he studies French. He studies French. خب 10. 10. They go shopping. They go shopping. She. برای she باشه میشه she goes shopping. She goes shopping. She goes shopping. به همین راحتی. اینم از این. میایم با بچه‌ها با خیال راحت صفحه بعدی. حالا توی این تمرین این صفحه گفته work in pairs. جفت کار کنید. با کی؟ و tell your partner 6 true things about you. 3 positive and 3 negative. میگه 6 تا چیز واقعی درباره خودتون به پارتنرتون بگید. 3 تا واقعی، 3 تا الکی. خب من الان برای خودم همینطوری کلمه میگم. شما هم برای خودتون همینطوری کلمه بگید. I play the guitar. I work as a translator somewhat. I don't know how to swim. یا I don't swim در واقع باید بگم. و I don't like کله پاچه. And I don't like sports. بسیار خوب. میایم حالا توی بخش این ریدینگ. گفته read the article on the right. گفته که این آرتیکل سمت راست رو بخونید. اگر شخصی که توی فلان کانتری بود راضی بود از اون کانتریش تیک میزنیم. اگر ناراضی بود ضرب در میزنیم. خب میگه What Americans who live abroad think about other countries. نظر آمریکایی‌هایی که خارج زندگی میکنن خارج خودشون دیگه به جز آمریکا درباره کشورهای دیگه. یعنی یه سری کشور داریم ایسلند، UK, Morocco, Thailand, Argentina, Mexico یا مکزیکو. خب و اینا رو همه رو قبلا یاد گرفت. Sarah 36 is from New York. She lives in the UK. میگه سارا 36 ساله از نیویورک اصالتاً ولی الان توی UK زندگی میکنه. توی انگلستان زندگی میکنه. In the US we work really hard. Sometimes we don't take vacations because we work so hard. میگه بعضی وقتا انقدر سخت مشغول کاریم که اصلا مسافرت و این حرفا هم یادمون میره که بریم. British people are different. مردم بریتانیایی متفاوتن. They only want to finish work and go home. اونا فقط میخوان که کارشون تموم کنن و برن خونه. خب Amy 22 is from Tennessee. She lives in Thailand.
میگه که ایمی 22 ساله اهل تنسیه و توی تایلند زندگی میکنه. I really like the weather. It's very hot and it rains a lot from June to October. میگه که من از آب و هواش خیلی خوشم میاد، خیلی گرمه و یه عالمه از جون تا اکتبر، از جوان تا اکتبر خیلی بارون میاد. Also the people are very friendly. Everybody smiles. I love it. میگه که و در ضمن مردم هم خیلی دوستانه، خیلی مهربونن، همه لبخند میزنن. من عاشقشم به خاطر اینکه دختره. کسی که نوشته اگر پسر بود دنیا این شکلی دیده نمیشد. Jane, 22, is from Connecticut. She lives in Argentina. میگیم که جین 22 ساله اهل کانکتیکاته. اون در آرژانتین زندگی میکنه. Argentina is a beautiful country and the people are very warm and friendly. میگه که آرژانتین کشور خیلی قشنگیه و مردمش هم خیلی گرم و دوستانه. They like to talk to foreigners and they are interested in other countries. میگه که دوست دارن، خوششون میاد که با فورینرها صحبت بکنن، با خارجی‌ها صحبت بکنن و کشور دیگر رو دوست دارن. They are interested in other countries. Something I don't like is the weather in winter. یه چیزی که خوشم نمیاد ازش آب و هوای زمستونه. Sometimes it's very cold. بعضی وقتا خیلی سرده آب و هواه. Okay? Gabi, 30, is from Minnesota. She lives in Mexico. میگه که گابی 30 ساله از مینسوتا میاد اصالتاً. اون توی مکزیکو زندگی میکنه. She lives in Mexico. My favorite thing in Mexico is the tacos al pastor. البته نه این اشتباه، این واسه ایتالیایی است. میگه که چیز مورد علاقه من توی مکزیک تاکوز آل پاستوره. We don't have tacos al pastor in the US. ما توی آمریکا تاکوز آل پاستور نداریم. Some people think Mexican food is spicy. بعضیا فکر میکنن که غذای مکزیکی تنده. But I love it. ولی من خیلی دوست دارم. Everything about Mexico is great. Except the traffic in Mexico City. همه چی توی مکزیکو عالیه به غیر از ترافیک مکزیکو سیتی. It's very slow. خیلی آهسته است. حالا Eric 28 is from New York. اریک 28 ساله اهل نیویورکه. He lives in Iceland. اون در آیسلند زندگی میکنه. Iceland can be very cold and gray. میگه که آیسلند میتونه خیلی سرد و خاکستری طور باشه. مثلا مناظرش خیلی خاکستری باشه. میگه که and it rains a lot و خیلی هم بارون میاد. For me food is a problem. برای من هم غذا یک ایراده، یه مشکله، یه معضله. They eat a lot of fish and seafood here and I don't like fish or seafood. میگه که یه عالمه ماهی و غذای دریایی اینجا میخورم ولی من نه ماهی دوست دارم نه غذای دریایی. Christina 21 is from California. کریستینا 21 ساله از اهل کالیفرنیا است. She lives in Morocco. اون در مراکش زندگی میکنه. I love Morocco. Why? Because I like the culture, the art, the history. It's a beautiful country too, especially the Atlas Mountains. The only thing I don't like, it's difficult for a woman to travel alone. میگه که من عاشق مراکشم. چرا؟ به خاطر اینکه از فرهنگشون خوشم میاد، از هنرشون خوشم میاد، از تاریخشون خوشم میاد. کشور خیلی قشنگی هم هست، به خصوص کوهستان‌های اطلسش. تنها چیزی که دوست ندارم اینه که واسه یه خانوم سخته که تنها سفر بکنه. بسیار خوب. میایم از اول. این اونی بود که میگفتش انگلیسی آقا درست کار نمیکنن دیگه. خب این حال نمیکنه. ایمی 22 ساله‌ای که تو تایلند زندگی میکنه میگه که I really like the weather و اونی بود که میگفتش مردم خیلی فرندلی ان، همه لبخند میزنن. خب این دوست داره اینجا رو. Jane 22 is from Connecticut. اونی بود که توی آرژانتین زندگی میکرد. Beautiful country, people are very warm, they talk to foreigners and are interested in other countries. پس اینم جاش خوبه اینجا. حالا از این بالاییه میتونیم بگیم که این تیکه‌ایه که دوستش نداره. این تیکه ضرب در دارشه. خب حالا میایم گابی رو مینویسیم که از مینسوتا. این هم راضی بود. گفتیم که از مثلا این تاکو آل پاستور خیلی خوشش میومده. همه چی هم توی مکزیکو خوبه به جز ترافیک توی مکزیکو سیتی که خیلی آهسته است. این قسمتشو دوست نداره. حالا اینیه که آیسلند زندگی میکرد. اصلا حال نمیکرد با آیسلند. میگه که میتونه خیلی سرد باشه، غذاشون رو دوست ندارم، نمیدونم فلان اینا. و این کریستینا هم همه چیز اینو دوست داره، همه چیز این طرفو دوست داره به غیر از این قضیه آخری که it's difficult for a woman to travel alone. خب حالا میایم با هم دیگه این جاخالی‌ها رو میخونیم و ببینیم باید با اسم کدومشون پر بکنیم. مثلا گفتش کی بود که از آب و هوا خوشش میومد؟ ایمی بود دیگه اگه اشتباه نکنم. I really like the weather. خب پس میایم اینجا مینویسیم Amy likes the weather. خب و حالا دو نفر هستن که
از آب و هوا راضی نیستن. اون دوتایی بودن که بارون رو نمیدونم چی بود، یکیشون اریک بود یکیشون جین بود. Jane and Eric دوتا هم دیگه. Jane and Eric don't like the weather. Jane and Eric don't like the weather. از آب و هوا خوششون نمیاد. نمیگیم doesn't like the weather وقتی دو نفرن. وقتی یه نفر باشه میگیم. حالا گابی بود که از غذا خوشش میومد. گابی likes the food. میایم نگاه میکنیم مطمئن بشیم. آره دیگه این بود که 7 بار گفت تاکوز آل پاستور. بعدی اریک بود که از غذا خوشش نمیومد. Eric doesn't like the food. خب بعدی جای خالی think the people are friendly. دو نفری که فکر میکردن مردم دوستانه هستن ایمی و جین بودن. خب میایم نگاه میکنیم مطمئن بشیم یکی ایمیه people are very friendly و people are very warm and friendly. ایمی و جینی که تکستاشون بالا پایین هم دیگه بود. Eric thinks the food costs a lot. و فکر میکنم این یه ایراد کتاب باشه چون توی متن اریک حرفی از قیمت غذا نزد. و اولی هم اونی بود که فکر میکرد که آمریکایی‌ها زیاد کار میکنن. Sarah thinks Americans work very hard. و نه اینطور نیست، ما خیلی بیشتر کار میکنیم. خب حالا میخوایم الان 2 کلمه مهم دیگر رو یاد بگیریم. Everybody و everything. Everybody میشه all people و everything میشه all things. همه چی، همه کس. Everybody، همه چی و همه. به طور خلاصه‌ای که ما بخوایم بگیم اینطوری میشه. و بسیار خوب، دمت گرم. توی ورکبوک درس 3A از کتاب انگلیش فایل 1 ویرایش سوم میخوایم با همدیگه سیمپل پرزنت مثبت و منفی و یه خورده بیشتر تمرین بکنیم و همینطور ورب فریزا رو میخوایم کار بکنیم، مثل cook dinner یا حالا این چیزایی که میخوایم توی تمرین اول بهش برسیم. گفته circle the correct verb. گفته ورب صحیح رو خط بکشید. مثلا اولیش go tennis درسته یا play tennis؟ play tennis درسته. البته go tennis هم ممکنه که یه جاهایی تو محاوره بتونه درست باشه. take an umbrella یا wear an umbrella. take an umbrella. خب make yoga یا do yoga. خب say sorry یا speak sorry. say sorry. like animals, live animals یا live animals, like animals. خب read a book یا watch a book. یه کتاب میخونیم یا یه کتاب تماشا میکنیم. read a book. do a coffee یا want a coffee. do a coffee ممکنه موقعی معنی بده که مثلا یکی رو داری به یه دعوت قرار میکنیم، مثلا بهش میگی که we can do a coffee date. میتونیم یک دیت قهوه خوردنی با هم دیگه داشته باشیم. خب بعدی هم say German یا speak German. آلمانی حرف زدن. حالا بچه توی بخش بعدی به همون یه سری verb داده، یه سری noun داده و گفته که verb phrase درست بکنیم با اینا. بسیار خوب، کاری نداره. مثلا need و خودش گفته چی میشه. need a new phone. اینطوری مثلا میگیم drink homework که نمیشه drink water دیگه. میایم اینجا می‌نویسیم که D drink water. بعدی wear a car, wear TV, wear glasses. میذاریم H اینا هاشش H wear glasses. go. بعدی go کجا؟ go to the movies. E go to the movies. 5 live in an apartment. G live in an apartment. do homework. انجام مشق خونه مثلا do homework. watch TV تلویزیون تماشا کردن. B watch TV. و آخری هم drive a car. C drive a car. حالا توی تمرین بعدی یه سری تصویر بهمون داده و گفته که اینا رو ورب فریزاشون رو کامل بکنیم. مثلا اولیش cook dinner. میبینیم که اینا انگار دارن سفالگری میکنن ولی در واقع دارن شام درست میکنن. cook dinner. خب بعدی play the guitar. اگه بخوایم فقط بقیه‌اش رو بنویسیم play the guitar. گیتار هم اینجوری نوشته میشه دیگه، حواسمون هست که یه دونه یو داره اونجایی که فکرشون نمی کنیم. بعدی رو میایم حل میکنیم. جای خالی اینن جای خالی. میخواد بگه که توی یک آفیس در واقع کار میکنیم، اونجایی که دوربین قبلا بود و نگاه میکنم. بگیم که work in an office. توی یک دفتر کار کردن. work in an office. خب حالا میایم بعدی. میبینیم که خانومه داره موزیک گوش میده. listen to music. می نویسیم listen to music. اوکی. و خب اینجا الشو داره که ما فقط اسنشو نوشتیم دیگه. listen to music. بسیار خب میایم بعدی. جای خالی اولش یکیش دی داره یکی اچ داره. do homework. حواسمون هست که با housework اشتباه نگیریم. do homework. خب بعدی
have a garden یه در واقع یه باغ داشتن. have a garden. خب این اشتباه نوشتم. have a garden یک باغ داشتن. have a garden. خب میایم بعدی رو حل میکنیم. eat vegetables. eat vegetables خوردن در واقع سبزیجات. eat vegetables. vegetables چجوری بود املاش؟ vegetables. vegetables به معنی سبزیجات vegetables. خب و بعدی هم یه آقاییه که داره آلمانی صحبت میکنه، داره میگه guten Tag روز بخیر. guten Tag. speak German آلمانی حرف زدن. speak German. خب آلمانی حرف زدن. حالا میایم توی بخش grammar، توی simple present مثبت و منفیم. هنوز گفته circle the correct answer A or B. سوالای دو گزینه‌ایه. گفته که جواب درست رو خط بکشید. circle the correct answer A or B. A lot of American people جای خالی animals like animals likes animals نمیشده دیگه like animals. بعدی it جای خالی a lot in my country. it جای خالی a lot. it don't rain a lot یا it doesn't rain a lot. it doesn't rain a lot. خب Lewis جای خالی a fast car. Lewis drives a fast car. Lewis drive a fast car نمیشه. Lewis drives a fast car. Americans don't eat fast food every day یا doesn't eat. don't eat. Americans don't eat fast food every day. هر روزم fast food نمیخورن. You جای خالی a lot of books. You read a lot of books یا you reads میشه یا you read میشه. you read میشه دیگه. My boyfriend don't speak English یا doesn't speak English. خب we need a new computer. we needs a new computer نمیشه. و I don't speak Chinese. I doesn't speak Chinese نمیشه. I don't speak Chinese. بسیار خب. حالا توی صفحه بعدی گفته complete the sentences. گفته جمله ها رو کامل بکنیم و توی پرانتزا به همون یه سری راهنمایی داده. مثلا برای اولیش گفته I don't play tennis و توی پرانتزه گفته not play. برای not play باید برای I بنویسیم. حالا not go برای they to the movies. They don't go to the movies. اونا نمیرن فیلم ببینن. They do not go to the movies. Paul has 4 young children. Paul 4 تا فرزند جوان داره. Paul has 4 young children. Her father doesn't work in an office. Not work سوم شخص. doesn't work in an office. یعنی این work بقیه‌اش یادم رفت. doesn't work in an office. خب it rains a lot. خیلی بارون میاد. It rains a lot. We live in a big apartment. ما توی آپارتمان بزرگ زندگی میکنیم. We live in a big apartment. My parents don't speak English. پدر مادر من انگلیسی صحبت نمیکنن. My parents don't speak English. My brother study at Tufts University. Studies میشه. IES میگیره. وایش رو از دست میده. You not do your homework. You don't do your homework. و خیلی ممنون میشم که بری لایک کنی، کامنت بذاری، سابسکرایب کنی، چون که درست کردن اینا طول میکشه. The restaurant جای خالی at 11:30. The restaurant opens at 11:30. رستوران ساعت 11:30 باز میکنه. حالا اینجا یه دونه در واقع آرتیکل توری بهمون داده. گفته که با ورب هایی که توی این باکس هستن پرش بکنیم حالت مثبت و حالت منفی. cook finish go like live study want work. حالا میایم پایین نگاه میکنیم. گفته مثلا Hi I'm Hannah and I'm a student. سلام من هنا هستم و من یک دانش آموزم. I live in an apartment with 2 other girls. من توی آپارتمان با 2 تا دختر دیگه زندگی میکنم. Aisha and Holly. Aisha and I study history. میگه که آیشا و من تاریخ میخونیم. But Holly works in an office. ولی هالی توی یه دونه دفتر کار میکنه. پس میگه که ما تحصیل میکنیم ولی هالی داره کار میکنه. She doesn't like her job. اون شغلش رو دوست نداره. She wants a new job. اون یه شغل جدید دوست داره. Aisha and I go to school at 8:30 in the morning. آیشا و من ساعت 8:30 صبح میریم مدرسه. But we don't finish very late. ولی خیلی هم دیر تموم نمیشه کارمون. In the evening عصرها
We cook dinner for Holly and she's very happy. اسرا واسه هالی غذا درست میکنیم و اون خیلی خوشحاله. حالا توی تمرین دی گفته complete the you column in the charts. گفته که بخش برای خودتون توی چارت رو کامل بکنید. Then write positive or negative sentences. خیلی خوب. میایم برای خودمون کامل میکنیم. Eat vegetables. رایان برای رایان یسه، برای سارا نو، برای من هم یسه، آره میخورم. Wear glasses. Yes I wear glasses. Drink water. Yes I drink water. Housework. I have to do my housework and I do play the guitar. As you can see behind me there's quite a few guitars. And خیلی خب حالا میایم توی بخش پایینی، توی بخشی که گفته جمله بنویسیم. Ryan eats vegetables و درست نمیدونیم که vegetableشو میخوره. He doesn't wear glasses. توی wear glasses ضرب در زده، پس مینویسیم he doesn't wear glasses. He جای خالی برای water هستش، میگیم که he drinks water. اون آب می نوشه. he drinks water. بعدی درباره housework. housework رو انجام میده رایان. بله، پس می نویسیم که he does housework. بعدی برای play the guitar هستش. play the guitar. he doesn't play the guitar. این یکی برای سارا. خب میایم اینجا میگیم که Sarah doesn't eat vegetables. برای glasses نگاه میکنیم. بله glasses به صورتشه. she wears glasses. بعدی she doesn't drink water. چون گفته بود که آب نمیخوره. میشه آب نخوره. she doesn't drink water. بعد گفته she doesn't do housework به خاطر اینکه housework هم انجام نمیداد. و she plays the guitar. اون گیتار هم میزنه. خب میخوام نزنه 100 سال، نه آب میخوره نه کارهای خونه رو انجام میده. برای خودمون میایم مینویسیم I eat my vegetables. من سبزیجاتمو میخورم. بعدی I also wear glasses. من عینک هم میزنم. I also wear glasses. I drink water. Who doesn't? کی آب نمیخوره؟ I drink water. Who doesn't? I have to do housework. من باید کار خونه انجام بدم. I have to do housework. I do play the guitar. بله گیتار هم میزنم. I do play the guitar. تأکید این دویی که اینجا گذاشتیم تأکید I do play the guitar. Yeah. حالا میایم توی بخش pronunciation، توی بخش آخری و وایسش رو با هم دیگه گوش میکنیم. 3.1 میدونم. File 3A میدونم. Pronunciation میدونم. B گفته لغاتی که با از تموم میشن رو خط بکشیم. مثل اون پلورال هایی بودش که یه سریشون از میگرفتن، مثل watches. خب 1 یک likes works dances از داره آخرش از. خب 2 lives drinks watches از داره آخرش. خب 3 drives, finishes plays, 4 uses takes speaks خب 5 does, listens, closes, خب 6 changes gives و wears به همین ترتیب. خب دمت گرم. توی درس 3B از کتاب انگلیش فایل 1 میخوایم با هم دیگه درباره شغلا یاد بگیریم و سیمپل پرزنت رو به حالت سوالی تمرین کنیم. توی درس قبلی سیمپل پرزنت رو فقط مثبتش و منفیش رو نگاه کردیم و یاد گرفتیم که فقط سوم شخصشه که فرق میکنه با بقیه. خب حالا میایم اینجا سوالیشو کار میکنیم، ولی اصل کارمون با این درس یاد گرفتن شغلاست. شغلا توی فرهنگ آمریکایی بچه‌ها ارزش بالایی دارن و کلا فرهنگ کار کردن توی فرهنگ آمریکایی ارزش بالایی داره، به خاطر اینکه خب کشور کم سن و سالیه و خیلی کار کردن تا به اینجا رسیدن و انصافا هم جای خوبی هستن. حالا 9 to 5 ساعت کاری استاندارد 9 to 5 8 ساعت کاری 9 to 5 5 p.m. 9 a.m. و میایم با هم دیگه توی بخش گرامر، توی بخش simple present سوالیه. خب گفته look at the photo of Jess and her husband Carl. گفته به عکس جس و همسرش کارل نگاه بکنید. What's his job? شغلش چیه؟ What's his job? Find the answer in the interview with Jess. گفته که جوابو توی اینترویو با جس متوجه بشید و خب لازم نیست دیگه. he's a cop
He's a police officer. خب حالا گفته read the interview. Complete 1 through 5 with questions from the list. و این سر صدایی که میشنوید این پیشیه اینجا داره با در بطری بازی میکنه. شنید حرفمو مثل اینکه گفته که اینترویو رو بخونید، منظورش اینجاست، و با اینا پر بکنید اینترویو رو. بسیار عالی. سوالایی که باید بذاریم سر جاشون: Do you have time together؟ آیا با هم دیگه وقت دارید که بگذرونید؟ دلیلش هم اینه که این آقای شبا کار میکنه، این خانم صبح کار میکنه، وقتی با هم دیگه ندارن که بگذرونن. Does he have free weekends؟ آیا آخر هفته های آقا فریه، وقت خالی داره آخر هفته ها؟ اونی که خودش نوشته What do you do Jess؟ شغل خود این خانم جسه. خب که حالا میخونیم What does your husband do؟ شغل همسرت چیه؟ Do you work long hours؟ آیا ساعتهای طولانی کار میکنی؟ خب حالا میایم با هم دیگه اینو پر میکنیم. What do you do Jess؟ I work in an office. I'm an administrator. من یک ادمینستریتور هستم. حالا ادمینستریتور میشه مدیر اجرایی، مدیر داخلی، بستگی داره که دقیقاً چی باشه، کاری نداری. خب داره میگه What do you do Jess؟ چی کاره هستی جس؟ شغلت چیه؟ I work in an office. I'm an administrator. administrator مدیر اجرایی میشه، مدیر داخلی میشه، بستگی داره که منظورمون دقیقاً چی باشه. خب حالا میایم بعدی رو میخونیم، جواب بعدی رو میخونیم. No I don't. I work normal hours. پس از همین الان میدونیم که سوالی که پرسیده Do you work long hours؟ Do you work long hours؟ No I don't. I work normal hours. From 9 to 5 Monday to Friday. دوشنبه تا جمعه. رو هفتهشون خب دوشنبه تا جمعه. He's a police officer. بعدی جواب بعدی داره میگه He's a police officer. He works at night from 8 o'clock to 6 in the morning. میگه که اون یک افسر پلیسه. پس داریم میپرسیم که شوورت چی کار است؟ داره میگه که He's a police officer. افسر پلیس، شبا کار میکنه، از 8 شب تا 6 صبح کار میکنه. میگم بدترین تایم کاری دنیا باشه اگه بهش فکر بکنی. جواب بعدی No he doesn't. نه نداره. پس احتمالا اونیه که پرسیده بود Does he have free weekends؟ خب حالا Well he has 2 free days. میگه خب حالا دو تا روز فری داره، ولی چهارشنبه و پنجشنبه اند. But they're Wednesday and Thursday. He works Saturday and Sunday. They're busy nights for police officers. 2 تا شب تعطیلشون رو گفته و گفته که این توی این 2 تا شب تعطیل در حال کار کردنه. این شبای تعطیل یعنی برای افسرهای پلیس شبای پر مشتری. ببینید چی میگم. پس شد Does he have free weekends؟ بعدی Not really except when we're on vacation. نه راستش، بجز وقتایی که با هم مسافرتیم. I'm in bed when he comes home. من وقتی اون میاد خونه من خوابیدم. He's in bed when I leave in the morning. و اونم وقتی من میرم سر کار خوابیده. We don't eat together. ما با هم غذا نمیخوریم. That's awful. خیلی افتضاحه. Awful به معنی بده. خیلی بده. That's awful. Sometimes I don't cook. I just have cookies for dinner. بعضی وقتا اصلا غذا نمیپزم. برای شام چیز میخورم، کوکی میخورم، شیرینی میخورم، مثلا بیسکویت میخورم. که خب میشه سوالش هم Do you have time together؟ Not really. حالا این دوتا رو دیگه لازم نیستش که جوابی بدین، کامل نوشته Can you think of any good things about your different hours؟ میتونی مثلا چیز خوبی هم درباره این ساعتهای انقدر متفاوتتون بگی؟ مثلا این نکته مثبتی هم آیا داره به نظرت؟ Yes. We earn more money because Carl does a lot of overtime. میگه که ما پول بیشتر در میاریم به خاطر اینکه شوهرم خیلی بیشتر کار میکنه. بعدی Do you have any suggestion for couples like you؟ suggestion که میشد پیشنهاد، couple میشه زوج. میگه که آیا پیشنهادی واسه زوجایی مثل خودت داری؟ Have a whiteboard in your hall or your kitchen and write down all the housework. میگه یه دونه whiteboard توی سالن یا توی آشپزخونه داشته باشید و کارهای خونه رو اونجا بنویسید. Then check off things when you do them. و بعدش اون کارهایی که انجام میدی رو check off کن. اینطوری علامت بزن، check off کن. That way the dogs don't eat twice. میگه اینطوری سگا 2 بار غذا نمیخورن، یعنی 2 بار غذا داده نمیشه به سگا، که این مشکل رو من و مامانم هم داریم، به گربه ها غذا میدیم. خب بچه‌ها میریم صفحه 128 برای خوندن گرامر این درس. خب صفحه 128 بخش 3B Simple Present به صورت سوالی. مثلا Do you live in New York؟ آیا توی نیویورک زندگی میکنی؟ No we don't. نه تو نیویورک زندگی نمیکنیم. خب Does he work at night؟ Yes he does. آیا اون شبا کار میکنه؟ بله اون شبا کار میکنه. خب حالا میایم یه تیکه مدل عمو سامانی یاد میگیریم. این تیکه رو بله خیلی ممنونم از پیشی که داشتین مینداخت.
do و does. auxiliary do و does ممکنه که گیجت کنه اگر سعی کنی که سوالا رو کلمه به کلمه ترجمه بکنی. خب مثلا do you go to work، این دوه معنی نمیشه این وسط، خودش معنی نداره. خب الان بهت میگم داستانش چیه. auxiliary یعنی اینا دیگه، do و does auxiliary هستن. auxiliary means helper. auxiliary به معنی کمک کننده است. خب and that و auxiliary های do و does کمک میکنن که جمله سوالی و جمله منفی بنویسیم و خودشون معنی جداگونه‌ای ندارن. اوکی؟ سلام، خدافظ. The auxiliaries do and does are also often used to soften a yes or no answer. میگه که auxiliary های do و does معمولاً استفاده میشن که یک جواب yes یا no رو نرم کنن، چرب کنن، روونش بکنن. خب که اگر این کارو نکنیم ممکنه که abrupt به نظر بیاد. abrupt هم یعنی مثلا یهویی مثلا قطع بشه. مثلا do you work here اگر بگیم و از auxiliary استفاده نکنیم فقط میگیم no. اما اگر از auxiliary استفاده کنیم میگیم no I don't work here. نه من اینجا کار نمیکنم. پس دیدیم که برای نرم کردن جواب yes و no هم میشه ازش استفاده کرد. حالا میایم همین روش عقب افتاده‌ای که خود کتاب درس داده رو نگاه میکنیم. میگه که از do و does به اضافه he و she و it استفاده میکنیم به اضافه base form verb که سوال بسازیم. مثلا do you work، base form هم میشه همون مصدرش دیگه، همون خود وربی که میگیم. do you work، do you go، do you practice. مثلا the word order for simple present questions is auxiliary که میشه do و does به اضافه subject که میشه I و you و he و she و فلان به اضافه base form مثل work، مثل live، مثل play، مثل practice. خب حالا الان اون طرف مثالاشو دوباره نگاه میکنیم. 3.9 خب Do you live in New York? No, we don't. Do you live in New York? No, we Does he don't. work at night? Yes, he does. Does he work at night? Yes, he does. خب و به همین ترتیب الان میایم این طرف. یه جدولیه که اومده برامون همشو صرف کرده. اینجوری گفته که سوالاست این طرف، بعد این طرف جواباست مثبتش، این طرف جواباست منفیش. Do I work? I do. Yes, I do. I don't. No, I don't. Do you work? Yes, you do. No, you don't. Does he, does she, does it work? Yes, he does. She does. It does. No, he doesn't. She doesn't. It doesn't. و برای we, you و they هم همش یکسانه. Do we work? Yes, we do. No, we don't. Do you work? Yes, you do. No, you don't. Do they work? Yes, they do. No, they don't. به همین راحتی. حالا این باکسه به ما چی گفته؟ گفته do و does. do و does میتونن دو تا چیز باشن. auxiliary verb باشن که سوالهای simple present رو بپرسن، مثل do you speak English? Does she live here? Okay. میبینیم یه حالت چرب کننده ای دارن. میتونن هم که normal verb باشن. I do my homework in the evening. He does yoga every day. خب این به معنی انجام دادنه. من هر روز کار خونم رو انجام میدم، اون هر روز یوگا کار میکنه. خب حالا میایم این طرف صفحه و تمرین های این درس رو انجام میدیم. گفته complete the questions with do or does. گفته با do یا does این سوال ها رو کامل بفرماییم و ما هم قبول میفرماییم. خب مثلا do you work with a computer؟ آیا تو با یک کامپیوتر کار میکنی؟ Do you work with a computer؟ و حالا جوابش هرچی میخواد باشه. جای خالی you have a dog. Do you have a dog؟ گفتیم برای همه چی به جز سوم شخصا با do دیگه. Do you have a dog؟ پس بعدی وقتی میبینیم youه و باید با do و does پر کنیم میفهمیم که do باید بنویسیم. Do you speak a foreign language؟ foreign هم حواسمون هست که این G رو توش نمیگیم. foreign به معنی خارجیه. این 70 بار. She play the guitar. خب سوم شخص دیگه she. Does she play the guitar؟ آیا اون گیتار میزنه؟ حالا این یکی چیه؟ این یکی هم سوم شخصه. Does he work or study؟ اون مثلا تحصیل میکنه یا اینکه کار میکنه؟ مشغول تحصیله یا مشغول به کار؟
حالا این بعدی نکته‌ای داره که فعلا کتاب نگفته بهت بگم. Do school children in your country do they؟ پس به خاطر اینکه they به حساب میاد اینجا فرق نمیکنه چی باشه، مثلا school children باشه یا هر چی. Do they یا do school children in your country wear uniforms؟ آیا بچهای مدرسه تو کشور شما یونیفرم میپوشن؟ بعد درباره جیمی پرسیده. جیمی سوم شخص دیگه، میگیم does جیمی study Japanese؟ آیا جیمی ژاپنی میخونه؟ بعدی جای خالی your husband cook، نمیتونیم بگیم do your husband cook، does your husband cook، به خاطر اینکه سوم شخصه. آفرین. بعدی شماره 8 جای خالی it rain a lot in your country، does it rain a lot in your country؟ آفرین. آیا توی کشور شما بارون زیاد میاد؟ حالا یه بار دیگه یکی دیگه مثل they do the students in this class speak good English؟ آیا بچه های توی این کلاس انگلیسی خوب صحبت میکنن؟ و بعدی شماره 10 Angela like her job، does Angela like her job؟ آیا آنجلا از شغلش خوشش میاد، از شغلش راضیه؟ خب حالا توی این تمرین اومده گفته که make questions using a pronoun and the bold verb، گفته که سوال بسازید با استفاده از یک pronoun و وربی که bold شده. خب الان بهت نشون میدم که دقیقاً چطوریه. بیا 2 مثال خودش رو نگاه کنیم. She works at night، اون چیزی که بهش داده on the weekend بوده، پس میخوایم بپرسیم که آیا توی ویکند هم کار میکنه؟ Does she work on the weekend too؟ مثلا میتونست بگه I don't play the guitar، do you play the piano؟ پیانو رو داده، بعد بپرسیم خب پیانو میزنی یا گیتار نمیزنی؟ حالا بعدی he likes sports، تنیس رو داده بهمون، بعد بگیم خب does he like tennis؟ he likes sports رو که داده، مثلا اوکی خب ورزش دوست داره، تنیس هم دوست داره. آیا she speaks foreign languages، اون خانوم زبانهای مثلا خارجی صحبت میکنه. میای میپرسیم does she speak Chinese؟ آیا اون خانوم چاینیز هم صحبت میکنه؟ does she speak Chinese؟ حالا چون جا کم بود چاینیز خودمون رو پاک کردم. I don't eat fast food، حالا بر اساس سوشی باید بنویسیمش. do you eat sushi؟ حالا که فست فود نمیخوری عزیزم سوشی میخوری. they cook Italian food، اونا غذای ایتالیایی درست میکنن. do they cook lasagna؟ آیا اونا لازانیا درست میکنن؟ do they cook lasagna؟ حالا بعدی Ali doesn't live in an apartment، حالا با یه house باید بگیم in a house. does Ali live in a house؟ does she live in a house؟ خب حالا اون علی ما نیستش دیگه، یه اسم خانوم به حساب میاد اونجا. does she live in a house؟ I want a new phone، حالا با یه آیفون باید اینو بازنویسی بکنیم. do you want an iPhone؟ do you want an iPhone؟ و بچه توی کامنت ها بنویسید که آیفون دارید یا اندروید دارید. من خودم اندروید دارم و علاقه ای هم به آیفون داشتن ندارم، حتی اگر انقدر گرون نبود. my dad drives a Ferrari، بابام فراری داره. my dad drives a Ferrari. does he drive fast؟ آیا تند میره؟ does he drive fast؟ drives a Ferrari با fast rewrite شده does he drive fast. حالا Sarah drinks a lot of tea، با it with milk میخوایم بپرسیم که آیا اون a lot of tea رو با یه عالمه شیر میخوره یا چی؟ does she drink it with milk؟ آیا اون یه عالمه چایی رو با شیر میخوره؟ does she drink it with milk؟ we have 2 children، جای خالی boys or girls، میخواد بپرسه که پسر دارین یا دختر دارین. do you have boys or girls؟ بچه هاتون پسرن یا دخترن؟ I don't listen to the radio، من به رادیو گوش نمیدم. جای خالی to music on your phone، پس مثلا با گوشیت به موزیک گوش میدی. do you listen to music on your phone؟ و به همین راحتی. برمیگردیم صفحه 24. در واقع میایم صفحه 25، میایم توی بخش vocabulary jobs، شغل میخوایم یاد بگیریم. گفته complete the sentences with a job from the list، این جمله ها رو با یک شغل از این لیست کامل بفرمایید. جای خالی works on the street or in a police station، میایم نویسیم police officer، چون توی police station هم کار میکنه دیگه. گفته هم توی خیابون کار میکنن، سر پستشون تو خیابون، هم توی police station کار میکنن. بعدی an جای خالی works in a theater، an actor یک بازیگر، حالا اینجا بازیگر مذکر گفته an actor works in a theater. خب بعدی جای خالی works in a school، a teacher یه معلم توی مدرسه کار میکنه. a teacher works in a school. جای خالی works in a hotel، a receptionist
یک مسئول پذیرش توی هتل کار میکنه. A receptionist works in a hotel. An جای خالی works in an office. An administrator works in an office. بسیار عالی. حالا سر میخوریم صفحه 154 بچه‌ها. توی صفحه 154 هستش که 30 تا شغل واسه ما آورده ردیف کرده و ما میایم دوتا اینا رو با هم دیگه نگاه میکنیم. مثلا an accountant و an actor. خب وایسش با هم گوش میکنیم و دونه دونه میریم جلو. 3.10. 3.10 Jobs. Jobs. 28. An accountant. 28 an accountant. یک حسابدار. میایم نگاه میکنیم ببینیم 28 کدومه اینه. یه حسابدار. حسابدارا مثلا که اینطوری هستن. خب بعدی an actor. 26. An actor. 26 an actor. میایم نگاه میکنیم شماره 26 رو. یک بازیگره و آره دیگه داره بازیگریم. بسیار خوب. میایم بعدیش رو گوش میکنیم an administrator. 2. 2 An administrator. شماره 2 میشه. همین این میشه. میایم مینویسیم 2 یه مدیر اجرایی an administrator. بعدی an architect. 1. An architect. یک معمار. میبینیم که داره اینجا مثلا سازش رو یک مقدار چک میکنه an architect. خب بعدی 7. A chef. 7 a chef. اینجاست یه دونه آشپزه. به آشپز میگن شف. 27. 27 A cleaner. a cleaner. یک نظافت کننده، شخصی که تمیز میکنه. a cleaner. اوکی ایشون هستش. خب بعدی 6. A construction worker. a construction worker. یک کارمند، یک کارگر ساخت و ساز. a construction worker. خب بعدی 4. A dentist. 4 a dentist. شماره 4 یه دندون پزشک. میبینیم که داره دندون میپزشکه. number 4 a dentist نوشتیم. خب بعدی doctor. 17. 17 A doctor. a doctor. میایم نگاه میکنیم شماره 17 و 17 یه دکتر. میبینیم که روپوششو داره، این استتوسکوپشو داره و بعدش میایم 8. 8 An engineer. an engineer. شماره 8 یک مهندس. an engineer. میبینیم که داره مهندسی میکنه آقای مهندس. بعدی 11. 11 A factory worker. a factory worker. یک کارمند، یک کارگر کارخونه. اینجاست این آقای کارمند کارخونه. خب بعدی a flight attendant. 22. a flight A attendant. flight attendant. 22 اشتباه نوشتم. خب 22 میایم نگاه میکنیم با هم. flight attendant رو این خانوم است داره flight می attendant. 30. 30 A guide. شماره C a guide. یه مثلا راهنمای تور. a guide یه راهنما، تور لیدر ما میگیم مثلا. 19. 19 A hairstylist. میایم 19 رو با هم دیگه نگاه میکنیم. a hair stylist. یه خب حالا مثلا آرایشگر میشه دیگه. میایم نویسیم 19 حواسمون هست با 90 اشتباه نگیریم. خب بعد 10. 10 A journalist. a journalist. یک خبرنگار. a journalist اینجاست داره خبر مینگاره. اوکی داره مثلا میکروفون جلو صورتشه، داره صحبت میکنه، داره خبرنگاری میکنه. نوشتیم 10. بعدی وکیل a lawyer. 12. A lawyer. 12 a lawyer میشه وکیل. شماره 12 این آقای وکیله. 14. 14 A manager. a manager یه مدیر. حالا نوشته یه مدیر بانک. میایم نگاه میکنیم a bank manager. یه خانم مدیر بانکه. اوکی تصویرم یه خورده تیلیک تیلیک بده کرده ایوی نداره. بعدی 16. 16 A model. a model. 16 یک مدل. شماره 16 رو میایم نگاه میکنیم خانومه مثلا مدل لباسه. اوکی مانکنه که نفس میکشه. 18. 18 A musician. 18 a musician یه موزیسین. 18 خب 5. A nurse. 5 a nurse. شماره 5 یک پرستاره. میایم نگاه میکنیم a nurse این شکلیه. چه پرستار خوبیه. a nurse. خب بعدی 21. 21 A pilot. a pilot یک خلبان. 21 a pilot. میبینیم که اینجا دم و دستگاه خلبانیشه. بسیار خوب بعدی 23. A 23 police officer.
یک افسر پلیس، میایم نگاه میکنیم 23 یک افسر پلیس با یونیفرم پلیس. بسیار خوب. بعدی 24. 24 A receptionist. A receptionist یک شخصی که پذیرشه، مثلا هتل. A receptionist پشت گیشه، پشت دخل، پشت باجه، دخل نه، پشت باجه میشینه. خب بعدی A salesperson 15. 15 A salesperson. شماره 15 15 A salesperson مثلا این یه فروشنده است. خب 13. 13 A soccer player. A soccer player یک بازیکن فوتبال. اینها شش. A soccer player اگه کسی میدونه این کدوم soccer player بنویسه اون پایین. A soccer player. و لطفا حتما سابسکرایب کرده باش، کامنت گذاشته باش. فقط 60% کسایی که ویدیو رو تماشا میکنن سابسکرایب کردن. خب بعدیشو میایم گوش میکنیم. 9. 9 A soldier. A soldier شماره 9 یه سربازه. 9 A soldier با لباس نظامی میبینیمش. خب بعدی 29. 29 A taxi driver. A taxi driver یک راننده تاکسی. ناشش پشت تاکسیشه، ماشین زرد رنگ تاکسیه. خب 25. 25 A teacher. A teacher یک معلم. 25 A teacher اینها شش و اینها شش. خب A teacher 3. A vet. 3 A vet. خب ببین توی انگلیسی به دو تا چیز ممکنه گفته بشه vet. یکی veterinarian به معنی دامپزشک، یکی veteran به معنی شخصی که خدمت کرده به کشورش توی جنگ و نبردی بوده و سابقه همچین کاری داره. حالا این منظور دامپزشک است. A vet A veterinarian. 20. 20 A waiter. A waiter A waitress. A waitress یه گارسون آقا یا خانم. حالا من گارسون رو واسه این که میدونیم همه منظور چیه میگم، فقط نزدیک به هیچ کدومشون نباید بگیم گارسون و ازشون تشکر کنیم و کار سختی دارن. خب حالا A و N رو برای جاب ورد ها ما استفاده میکنیم. مثلا میگیم she's a model، نمیگیم she's model. She's a model. She's a police officer. She's a waitress. He's a waiter مثلا، هر چی که میخواد باشه. خب حالا میایم بچه ها توی همین صفحه چند بود؟ صفحه 25 خودمون میخوایم یه صدای خیلی مهمی رو یاد بگیریم که توی انگلیسی بسیار بسیار استفاده میشه. 3.12 3.12. اوکی. Bird. 3.12. 3.12 Bird. صدای خب بگو صدای مثل bird، مثل nurse. 30 thirsty Nurse. nurse 30 her همش صدای داره. خب Work. work Journalist. خب air and air این ترکیب کلمه ها UR IR و ER معمولا خونده میشن وقتی که استرس کلمه روشون باشه. خب نگاه شیطان رو. خب حالا میایم به این 3.13 گوش میکنیم و این جمله ها رو بهشون دقت میکنیم. 3.13. همشون این صدای رو زیاد دارن. Doctors and lawyers earn a lot. Doctors and lawyers earn a lot. میگه که دکترا و وکیلا درآمد زیادی دارن. Doctors and lawyers earn a lot. Journalists work all over the world. Journalists work all over the world. میگه که ژورنالیست‌ها، خبرنگارا در سرتاسر دنیا کار میکنن. بیشتر هدفمون اینه که این کلمه‌های اردار رو بشنوی. Journalists work over world. خب حالا توی جمله میشه Journalists work all over the world. She's a teacher. She's a teacher. Her name's Ursula. She's a teacher. Her name's Ursula. اون یک معلمه. اسمش ارسلا هستش. خب و He's a taxi driver. He works 30 hours a week. He's a taxi driver. اون یک راننده تاکسیه. اون هفته 30 ساعت کار میکنه. He works 30 hours a week. بچه این پشمک رو ببینید. پشمک زدم. خب جمله بعدی. I'm a waiter in a burger restaurant. I'm a waiter in a burger restaurant. من توی یک رستوران برگری، توی ساندویچی برگری ویتر هستم. خب I study German at the university. I study German at the university. من توی دانشگاه آلمانی میخونم. I study German at the university. بسیار خوب.
حالا توی تمرین بعدی یه لیسنینگی داریم که از قصد و از عمد برات تکستش آورده نشده. قضیه اینه که Listen to part 1 of a game show called His Job, Her Job. گفته که به بخش اول یک برنامه‌ای به اسم شغل اون آقا، شغل اون خانوم نگاه بکنید، گوش بکنید. 3 people ask Alex and Sue about their jobs. میگه که 3 نفر از الکس و سو درباره شغلاشون سوال میکنن. Underline the questions they ask Alex. زیر سوالایی که از الکس میپرسن خط بکشیم. میایم گوش میکنیم با هم دیگه. 3.14 3.14. بله. Part 1. Good evening and welcome again to the Jobs Quiz. Good evening and welcome again to the Jobs Quiz. His job, her job. And our team tonight is David, a teacher. Hello. Kate, who's unemployed. Hi. And Lorna, who's a writer. Good evening. خب 3 نفر رو گفت که مهمونای امشبشون بودن. یکیشون یه معلمه، یکیشون بیکاره، یکیشون یه نویسنده است. این 3 نفر از این الکس و سو سوال And می‌پرسن. our first couple tonight is Alex. and Sue. welcome to the show, Alex and Sue. میگه که و زوج برنامه ما الکس و سو هستن. بعد خودشون رو معرفی میکنن. بعد میگه که خب welcome، خوش اومدین. Okay, team. You have 1 minute to ask Alex questions about his job, and then 1 minute to ask Sue about her job. میگه که خیلی خوب، بس 1 دقیقه وقت دارین که از الکس درباره شغل الکس بپرسید و از 1 دقیقه هم وقت دارید که از سو درباره شغل سو بپرسید. Starting now. و الان شروع. Let's have your first question for Alex. Hi, Alex. Do you work in an office? No, I don't. Do you work خب do you work in an office? No, I don't. زب در زده. in the evening? Do you work in the evening؟ میایم خط میکشیم چون سوالیه که از این بابا پرسیده. Do you work in the evening؟ It depends. Yes, sometimes. Yes. میایم مینویسیم خب yes. اوکی. و میایم مینویسیم D به معنی depends، بستگی داره. حالا سوال بعدی. Do you make things? Do you make things؟ آیا چیز میز درست میکنی؟ Do you make things؟ No, I don't. No, I don't. میایم اینجا برای الکس زب در میذاریم. No, I don't. Do you wear a uniform or special clothes? Yes. I wear special clothes. پرسیده که آیا لباس مخصوص یا یونیفرم میپوشین و میگه که آره لباس مخصوص میپوشم. Do you drive for your job? Do you drive for your job؟ آیا واسه کارت باید رانندگی بکنی و کجا بود drive؟ نه. Do you drive for your job؟ و جوابش No, I don't. No, I don't. زب در خوشگلمون رو میذاریم. Do you work on a team? Do you work on a team؟ آیا توی یک تیم کار میکنی؟ خب Yes, I do. Yes, I do. آره توی یه تیم کار میکنم. With 10 other people. Do you ده have نفر. any special qualifications? Do you have any special qualifications؟ Qualifications? No, I don't. پرسیده که آیا مثلا صلاحیت خاصی داری که واجد و شرایط این شدی و گفته که no, I don't. Foreign languages? No, only English. Do you speak foreign languages? No, only English. ضبط در این قبلی اشتباه زدم. Do you speak foreign languages? No, only English. You only have time for 1 more question, team. یه سوال دیگه دارم. Do you travel? Yes, I do. Do you travel? Yes, I do. On weekends. On Well, weekends. not every weekend. میگن که Do you travel on weekends؟ و اون میگه که آره خب travel میکنم ولی نه هر ویکندی. پس این هم تیک میذاریم. حالا میایم وایس بعدی رو گوش میکنیم که از سو سوال میپرسن. 3.15. Part 2. You have a minute to ask Sue about her job. خب حالا از سو میخوان سوال بپرسن. Hello, Sue. Do you work outside? Hello Sue, do you work outside? It depends. Outside and inside. Do you work Depends. on the weekend? Do you work on the weekend؟ میایم پیدا بکنیم کدوم یکیش ویکند داشت. اینه. Do you work on the weekend؟ Yes, I do. Yes, I do. تیک میزنیم. خب Do you work with the public? Do you work with the public؟ آیا با مردم عادی کار میکنی؟ No, I don't. No, I don't. خب Do you get vacation time? Do you get vacation time؟ No, I don't. I never get vacation time. No, I don't. Do you work at night? Do you work at night? Sometimes. It depends.
Sometimes it depends. بعضی وقتا بستگی داره. Do you earn a lot of money? Do you earn a lot of money? آیا پول زیاد در میاری؟ No, nothing. No, nothing. نه، پول در نمیارم. I don't have a salary. نه، اصلا هیچی پول در نمیارم. I don't have a salary. Salary یعنی حقوق. خب؟ Do you like your job? Yes, I do. Do you like your job? Yes, I do. بله، از شغلم خوشم I میاد. love it. آره، خیلی دوست دارم. That's time. Okay, team. بسیار خوب. سوالا رو از همدیگه پرسیدن. خب حالا میایم وایس آخری رو گوش میکنیم تا بفهمیم هر کدوم اینا چی کار میکنن. 3.16. So what's Alex's job? خب okay team, what's Alex's job? خیلی خوب بچه‌ها، کار الکس چیه؟ Okay, so he wears special clothes, he works with 10 other people, he sometimes travels. Are you a soccer player, Alex? گفته که خیلی خوب، پس اون لباسای ویژه میپوشه و با 10 نفر دیگه کار میکنه. بعضی وقتا هم سفر میکنه. آیا تو یه بازیکن فوتبالی الکس؟ و Yes, I am. Yes, I am. Good job. And Sue? خب good job. And Sue. آفرین. و سو تو چطور؟ خب Let's see. She works outside و سو چطور؟ کار سو چیه؟ and inside. She works on the weekend. میگه let's see. She works outside and inside. هم بیرون کار میکنه هم تو کار میکنه. She works on the weekend. آخر هفته ها هم She کار doesn't میکنه. earn any money. She doesn't earn any money. هیچ پولی هم به دست نمیاره از این He کار. doesn't get vacation time. خب she but doesn't get vacation time. تایم مسافرت هم نداره. She likes her job. We give up. But We she likes her job. میگه با این شرایط ولی شغلش رو باز دوست داره. ما we give up. ما دیگه اصلا نمیخوایم. ما تسلیم میشیم. ما نمیتونیم حدس بزنیم. میگه که Can't think of any jobs with those conditions. We can't think of any jobs with those conditions. ما نمیتونیم به هیچ شغلی با یه همچین شرایطی فکر بکنیم. و So, Sue, what do you do? So Sue, what do you do? یعنی که خب پس سو تو چی کاره ای؟ چی کار میکنی؟ شغلت چیه؟ So Sue, what do you do? I'm a mom. A full-time mother. I'm a mom, a full-time mother. من یک مادر هستم، یک مامان تمام وقت. مثلا شوخی با تایم کاریه دیگه. یک مامان تمام وقت هستم. اینم از این. سلام، من جان سینا هم. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه تمرینای درس 3B از کتاب انگلیش فایل 1 رو حل بکنیم. خب تو ورکبوکشیم دیگه. الان این همون درسیه که توش شغلا رو بهمون یاد داده بود. توی تمرین اولش اومده گفته simple present grammar بود دیگه. خب اومده گفته are the questions right or wrong؟ میگه سوالا درستن یا غلطن. یه سری سوالاش ایراده گرامری داره. خب و گفته که correct the wrong ones. گفته که اونایی که اشتباهن رو درست کنید. خب حالا میایم با هم دیگه اولی رو نگاه میکنیم. Do you work on the weekend؟ و میبینیم که بله درسته. Do you work on the weekend؟ درسته. خب بعدی برای سوم شخص اومده از do استفاده کرده. Do James travel to different countries؟ Do James travel اشتباهه دیگه. باید بگیم does James. Does James travel to different countries؟ خب بعدی Do they wear a uniform؟ و تو من بگو که این درسته یا غلطه. Do they wear a uniform؟ Yes, it's correct. خب بعدی شماره 4 Do Grace do a lot of overtime؟ خب و این اشتباهه دیگه. Do Grace do a lot of overtime؟ خب نمیتونیم اینطوری بگیم. باید بگیم does. باید بگیم does Grace do a lot of overtime؟ باید بگیم آیا گریس زیاد اضافه کاری میکنه. overtime یعنی اضافه کاری. و هم میایم اشتباه بودنش هم اینجا مشخص میکنیم. does Grace do بود. حالا do you have a college degree؟ آیا مدرک دانشگاهی داری؟ do you have a college degree؟ و این درسته. do you have a college degree درسته. do your room have a desk؟ آیا میخواد بگه که آیا اتاقت یه دونه میز تحریر داری؟ باید بگه does your room have a desk؟ و این میایم ضرب درش رو میزنیم و درستش رو هم اینجا مینویسیم. does your room have a desk؟ خب بعدی do your office have big windows؟ باید بگیم does your office have big windows؟ ضرب درش هم میایم اینجا میزنیم. بعدی شماره 8 do you want a coffee؟ این درسته. do you want a coffee؟ بعدی Do your girlfriend drive؟ باید بگیم does your girlfriend drive؟
does your girlfriend drive. میایم اینجا مینویسیم. پس میشه does your girlfriend drive. آیا دوست دخترت رانندگی میکنه؟ منظور این که رانندگی بلده، معمولا رانندگی میکنه. خب و آخری do you teach speak Turkish. و این باید اینطوری باشه که does your teacher speak Turkish. آیا معلم شما ترکیه‌ای بلده، ترکی بلده صحبت بکنه. does your teacher speak Turkish. حالا توی تمرین بعدی گفته که این سوالا رو با do و does و is و are کامل بکنیم و بعدش این جوابا رو ربط بدیم به اینا، بگیم کدوم یکی از این جوابا واسه کدوم یکی از این سوالاست. خیلی آسونه. میایم دونه دونه میذاریم حتی اگر ندونیم چی باید باشه. مثلا میخواد بپرسه اینجا که اونا چی کار میکنن، اونا چی کارن، میگیم what do they do. اونا چی کارن و جوابش هم میشه چی؟ میشه they're pilots. اونا خلبانن. G pilot میشه خلبان. خب بعدی جای خالی he an architect. میخواد بپرسه که آیا اون یه آرکیتکته. Is he an architect؟ و جوابش هم میشه No, he's an engineer. F. نه اون یه مهندسه. No, he's an engineer. خیلی خوابم میاد ببخشید. امیدوارم لایک کنی و اینکه راستی نزدیک بود کانال بپره. اون MCNی که باش کار میکردیم مثل اینکه یه سری کانالاش استرایک خورده بود، مثل اینکه کانالای ریاکشنیش استرایک خورده بودن و من یه شبانه روز با سطح استرس 10 از 10 داشتم میگذروندم چون فکر کردم کانال ما هم قراره بپره. لطفاً لایک و سابسکرایب کن. خیلی 4 سال زحمت برده این کانال، میتونی با لایک و سابسکرایب بهش کمک بکنی. ممنونتم. بعدی what جای خالی you do. What do you do. تو چی کاره ای؟ تو چی کار میکنی؟ What do you do. و جوابش هم میشه چی؟ میایم نگاه میکنیم I'm a hairstylist. من یه آرایشگرم. I'm a hairstylist. خب بعدی جای خالی they police officers. Are they police officers. و حواسمون هست این A رو بزرگ بذاریم به خاطر اینکه اول جمله است. Are they police officers. و میایم در جوابش مینویسیم که No, they're lawyers. نه اونا وکیلن. Lawyer. No, they're lawyers. و دیو که نوشتیم. جای خالی بعدی where جای خالی she work. داره میپرسه که اون خانوم کجا کار میکنه. Where does she work. Where does she work. میایم نگاه میکنیم in a restaurant. She's a waitress. پس میشه B. In a restaurant she's a waitress. جای خالی she a student. داره میپرسه که آیا اون خانوم یک studentه. پس میگیم is و حرف اولش رو بزرگ مینویسیم چون اول جمله است و جوابش هم میشه No, she's a teacher. H. No, she's a teacher. اون یک دانش آموز نیست، با خودش معلمه بنده خدا. خب و بعدی what جای خالی he do. What does he do. اون چی کار است، چی کار میکنه و جوابش میشه he's an actor. اون یه بازیگره. He's an actor. حالا این ور صفحه اومده گفته make questions using the words in parentheses and the verbs in the box. گفته با استفاده از کلماتی که تو پرانتزه words in the parentheses و verbs in the box و از وربایی که تو این باکس هست استفاده کنیم تا question درست بکنیم. ما هم میگیم باشه. مثلا your job تو پرانتزش youه و حالا لایک اومده گذاشته do you like your job. از شغلت خوشت میاد. بعدی Does he work long hours. چون he اینجا گفته Does he work long hours. خب حالا بعدی اومده گفته جای خالی tennis after work و he. حالا میخوایم بپرسیم پس اون آقا بعد از کار تنیس بازی میکنه. فکر کنم منظورش چیز بدی باشه. Does he play tennis after work. بعد کار تنیس بازی میکنه داشتمون. بعدی جای خالی in an apartment. Your parents. Do your parents live in an apartment. آیا پدر مادرت توی یه دونه آپارتمان زندگی میکنن. خب بعدی جای خالی housework on the weekend و برای you باید بگیم پس میشه do you do. آیا تو انجام میدی housework on the weekend. آخر هفته ها کار خونه انجام میدی. بعدی Miriam همون مریم خودمونه. Miriam a uniform. Does Miriam wear a uniform. حواسمون هم هست که اسمشو هر جای جمله بیاد بزرگ می‌نویسیم حرف اولشو. بعدی number 7 جای خالی good English in your country و people. پس میشه do people speak good English in your country. آیا مردم شما آدمای کشور شما انگلیسیشون خوبه. بعدی جای خالی a lot of money. جای خالی a lot of money و برای they
پس میشه do they earn a lot of money؟ آیا اونا کسب میکنن یه عالم پول؟ do they earn a lot of money؟ حالا بچه ها اینجا به اون اومده گفته که 16 تا کلمه خط بکشیم و پیدا بکنیم. حتی همش توی صفحه جا نمیشه، باید زوم اوت کنم تا این حد. میریم با هم دیگه یکم نگاه میکنیم. مثلا همینطوری نگاه میکنیم آیت منیجر اینجای شغل در اومد، منیجر میایم خط میکشیم، مدیر منیجر. خب بعدی خب اینجا هیچ نبود، لایر لایر یعنی وکیل، لایر. بقیه‌شو میایم نگاه میکنیم. سیستم مدل لایر مارل مدل مارل. بعدی IRS تاینو. خب اینجا چیزی نیست انگار، چیزی اکتر نتوا ایور فلاس. خب ای فایل دکتر پلتی. خب این دکتر رو میایم اینجا خط میکشیم، دکتر. بعدی You know soldier به معنی سرباز، soldier خط میکشیم. بعدی سلچو فریودری نه دنتیست. خب این دنتیست میشه دندان پزشک، میایم خط میکشیم دورش. خب حالا میایم بالا به پایین نگاه میکنیم. میوزیشن که خب خودش کشیده، میوزیشن اوتر ارلدرگویدو. خب اصلا این چی میشه؟ میشه گاید. این میشه در واقع تور لیدر، راهنما، گاید. مثلا میوزیم گاید، اوکی، یا تور گاید. بعدی تیچر، این میشه تیچر، میشه معلم. میایم خط قشنگ میکشیم. چه خط قشنگی، تیچر. بعدی بعد خب پس میشه آرکیتکت هم میشه معمار. میایم خطشو میکشیم آرکیتکت به این صورت. و اینجا هم بچه ها ویتر رو داریم که خطش خراب شد. ویتر به معنی خب گارسون، سالندار، ویتر. خب چند تا کلمه رو پیدا نکردیم هنوز، میایم با هم دیگه با دقت بیشتری نگاه میکنیم. مثلا یه کلمه انجینیر باید اینجا باشه، فکر میکنیم کجاست؟ بعد اینجا کلمه وت رو داریم به معنی در واقع دامپزشک. اینجا هم کلمه پایلت رو داریم به معنی خلبان، پایلت، خلبان. خب حالا من شف و انجینیر رو پیدا نمی کنم ولی هستن اینا هم اینجا. حالا اگه کسی انجینیر رو پیدا کرد به منم بگه، خیلی ممنون. میایم بچه ها صفحه بعدی. گفته complete the jobs with the missing vowels. گفته این شغلا رو با حروف صداداری که گمن کامل بکنیم. حروف صدادارش رو باید کامل کنیم. این میشه تاکسی درایور، راننده تاکسی، تاکسی درایور، اوکی، A-I-I-E. بعدی این فکتوری ورکر، کارگر کارخانه، فکتوری ورکر، چاکر همه کارگرای کارخونه، فکتوری ورکر. بعدی ریسپشنیست، این ممکنه یکم گیجت کنه، ریسپشن، اینم آی اوه، حالا اینطوری می نویسم که متوجه بشی، آی او و دوباره یه آی اینجا، ریسپشنیست. بعدی فلایر اتندنت به معنی مهماندار، پروازدار، فلایر اتندنت، attendant، اوکی، flight attendant. اگه مهمانداری به من پی ام بده. بعدی چی میشه؟ این میشه accountant میشه حسابدار، accountant. خب یه ای هم اینجا میذاریم، accountant. بعدی hair stylist، AI hair stylist، یه دونه هم اینجا آی میذاریم. بچه ها انقدر گرمه که فقط لایک و سابسکرایب شما میتونه حال من خوب بکنه. بعدی soccer player، اینو در واقع باید بذاریم اینجا. soccer player به معنی بازیکن فوتباله، A و E، soccer player. و در آخر این چی میتونه باشه؟ SLS SS فلان، sales assistant، دستیار فروش، sales assistant.
حالا گفته complete the job descriptions with a verb from the box. گفته این توضیحات درباره این شغلا رو با یه وربی از این باکسه کامل بفرمایید و باشه. میایم اینجا نگاه میکنیم. I جای خالیش با work پر شده. I work inside and outside during the day or at night. من بیرون کار میکنم، هم داخل جای سرپوشیده کار میکنم و در طی شب و روز هم کار میکنم. Sometimes I جای خالی a car and sometimes I walk. پس میایم اینجا نمی‌نویسیم sometimes I drive a car and sometimes I walk. I don't earn a lot of money. من خیلی پول در نمیارم. I don't earn a lot of money. I wear a uniform. من یه یونیفرم به تن میکنم. I wear a uniform. بعدی I work in an office with a computer or outside with other people. یعنی که من توی دفتر با کامپیوتر کار میکنم یا اینکه بیرون با آدمای دیگه کار میکنم. I جای خالی French and Spanish and I sometimes جای خالی to different countries. من فرنچ و اسپانیش صحبت میکنم، فرانسوی و اسپانیایی و گاهی هم به کشورهای دیگه سفر میکنم. I don't wear uniform. پس می نویسیم speak و travel به معنی سفر کردن. خب I جای خالی for a newspaper. میایم اینجا نگاه میکنیم work. I work for a newspaper. من برای یک روزنامه کار میکنم. I wear a uniform and I work with other people. من یه یونیفرم به تن میکنم و با آدمای دیگه کار میکنم. I جای خالی a college degree but I don't جای خالی a lot of money. احتمالاً I have a college degree و I don't earn a lot of money. I work during the day or at night. من در طول روز یا در شب کار میکنم. But I don't work outside. ولی بیرون کار نمیکنم. I work in a hospital. من توی یک بیمارستان کار میکنم. I work in a hospital. کاری نداریم. Match the descriptions and see to a job. گفته این توضیحاتی که توی این بخش دادیم و هر کدومو به یک این شغلا ربط بده. خب اولی که گفته بود که من بیرون کار میکنم، بعضی وقتا رانندگی میکنم، بعضی وقتا پیاده‌ام، پول در نمیارم، یونیفرم تن میکنم، این پلیس است. پس می نویسیم بیر یک a police officer، یک افسر پلیس. بعدی اینه که گفته I work in a hospital، پس میشه سه. می نویسیم a nurse سه و این هم که جورنالیست، اونیه که گفته بود برای نیوزپیپر کار میکنه. حالا میایم این طرف صفحه، این یکی ها رو میخوایم حل کنیم و چون من یکم عجله دارم الان مجبور شدم که این جواب رو بنویسم و بیام درباره‌شون توضیح بدم. اینجا اومده گفته complete the sentences with words from the box. گفته این جمله ها رو با این کلمه هایی که تو این باکس کامل کنید. خب اولیش اومده گفته he studies history at school. گفته که اون تو مدرسه شون تاریخ میخونه. حالا بعدی my brother is an engineer. چرا an آوردیم؟ چون engineer با ای شروع میشه. engineer. Okay? An engineer. We work for an American company. ما برای یک شرکت آمریکایی کار میکنیم. We work for an American company. بعدی I don't have a job. I'm unemployed. Unemployed یعنی بیکار. من شغل ندارم. من بیکارم. I'm unemployed. بعدی Paula is a receptionist. این پذیرش که مثلا وارد هتل میشیم، مثلا اول با پذیرش صحبت میکنیم، اون میشه receptionist، اونجا میشه reception. Paula is a receptionist. بعدی my grandparents are 75. They're retired. میگه پدر بزرگ مادر بزرگ من 75 سالشونه. اونا بازنشستن. They're retired. بازنشستن اونا الان. و they work in a factory. نمیگیم at a factory، میگیم in a factory. خب حالا اینجا اومده گفته که یک شغل از A یا B یا D انتخاب کنید یا شغل خودتون رو بگین. Answer the questions with short answers. من شغل خودم رو گفتم و جوابایی که دادم هم حالا شورت هستن بیشترشون. Do you work outside? Yes I do. No I don't. No I don't work outside. بعدی Do you work on the weekends? Yes, like right now. آره، میگه که آخر هفته ها هم کار میکنی و منم میگم که آره همین الان آخر هفته است و من دارم کار میکنم. Do you work long hours? Yes I do. I work multiple jobs. میگه که آیا ساعت کاری طولانیه و منم گفتم که آره ساعت کاریم طولانیه، من چند تا شغل دارم. Do you get vacation times? Do you get vacation time? I get 2 days of paid time off per month.
paid time off یا PTO به معنی مرخصیه بچه ها. paid time off. Do you speak foreign languages? Yes, I do. Do you travel to different countries? Nope. Do you wear special clothes? Nope. Do you like your job? Yeah, I do like my job. حالا بعدی گفته که write a short paragraph about the job in F و گفته که درباره این شغلی که اینجا گفتی یه پاراگراف کوتاه بنویس. Use your answers to help you. I'm an engineer فلان فلان. این مثال خودشه. I work outside and in an office. من هم بیرون کار میکنم هم توی دفتر. I don't work on the weekend. من آخر هفته ها کار نمیکنم. حالا من برای خودم. I'm a supervisor in a company. من یه سوپروایزر توی یه شرکتی هم. I am the head of the research team. من هد بخش تحقیقاتم. We contact customers and business partners about business matters. اینجا یه اس جا انداختم. business matters. میگیم که ما با مشتریان و همکارانمون ارتباط برقرار میکنیم درباره مسائل کاری. I don't wear special clothes yet. من لباسای به خصوص لباسای ویژه نمیپوشم و اینم به معنی هنوزه. yet. خب حالا توی بخش pronunciation میخوایم صدای رو دوباره تمرین بکنیم. مثل bird، مثل earn. airport نیستش ولی earn هست. nurse هست ولی short نیست. خب nurse thirsty journalist service worker okay? thirsty ولی here shore far. هیچ کدوم اون صدای air رو نداره اینطوری که ما میخواستیم. و دمت گرم. امیدوارم که لایک کرده باشی و کامنت گذاشته باشی. توی درس 3C از کتاب انگلیش فایل 1 میخوایم با همدیگه ترتیب کلمه ها توی جمله های سوالی رو یاد بگیریم. خب حالا چجوری میخوایم اینو یاد بگیریم؟ یه لیسنینگ اولش که یه خانومی و یه آقایی برای اولین بار همدیگه رو ملاقات میکنن. سر چی هم ملاقات میکنن؟ سر اینکه مثلا سگاشون دارن همونجا بازی میکنن. خب حالا اینکه اینا همدیگه رو برای بار اول ملاقات میکنن زمینه رو فراهم میکنه تا از همدیگه یک عالمه سوال بپرسن و این بهانه‌ای دست ما میده که ترتیب کلمه تو سوالا رو یاد بگیریم. حالا و ببخشید که با تصویر خودم نیستش این درس، یه مقدار دل و دماغمو از دست دادم بعد از اینکه کانال یه بار پاک شد و یه بار برگشت. دوستایی که نمیدونن یه بار کانال پاک شد و یه بار برگشت. حالا باید ببینیم که صدمه بهش خورده یا نه. میایم لیسنینگ رو با هم دیگه گوش میکنیم. 3.17 He's beautiful. Is he a fox terrier? خب داره میگه که he's beautiful. Is he a fox terrier? میگه که خیلی خوشگله سگتون. آیا یک سگ فاکس تریره؟ و میبینیم که اینجا هم خانم آقا وایسادن سگاشون دارن با هم دیگه بازی میکنن. میپرسه که is he a fox terrier و من نمیدونم کدومی که از اینا میشه. خب اینو متنشو یادم رفت بیارم. میگه که he's beautiful. Is he a fox terrier؟ و در ادامه میگه که Sorry, he or she. Sorry, he or she. ببخشید. He or she پسره یا دختره؟ She. Yes. She's a fox terrier. She. Yes. She's a fox terrier. آره اون یه she هستش و همینطور آره اون یه fox terrier هم هست. خب Her name's Dolly. And your dog? Her name's Dolly. And your dog. و سگ تو چیه نژادش مثلا؟ And your dog? He's a Labrador. He's a Labrador. What's his name? What's his name? یا What's his name? اسم اون چیه؟ خب وقتی که تمرکزش رو روی این his گذاشته What's his name اینطوری میگه، نمیگه What's his name، میگه اسم اون چیه. دلیلش هم که اینطوری میگه اینه که تو جمله بالایی اسم سگ خودش رو گفتیم، حالا میگه که اسم این چیه. حالا خب What's his name? Barry. Barry. Barry, come here. Dolly, here. Stop it. Barry بیا اینجا. دالی بیا اینجا. بس کن مثلا stop it. خب I think Barry likes her. Yes, sorry. I'm Dave. I think Barry likes her. Barry likes her میگه که فکر کنم سگش اون لبرادوره از هر خوشش میاد که اون هر همین دالی بود که فاکس تریر. و میگه که yes sorry I'm Dave. آره ببخشید من دیو اسمم. What's your name? اسم تو چیه؟ What's your name? Becca, hi. بکا هستم. Hi I'm Becca. Hi و اونم میگه nice to meet you. Nice to meet you, Becca. Nice to meet you Becca. How old is Barry? He's 2. And Dolly? The same. Hey, Dolly, come back. خب اینجا the same رو ما یاد میگیریم. The same به معنی اینه که
اونم همینطور. مثلا اینجا که گفته که nice to meet you Becca, how old is Barry، گفته که این بری چند سالشه، میگه که he's 2 and Dolly the same. hey Dolly come back، میگه که و دالی چطور؟ دالی هم همینطور. hey دالی برگرد. خب این مکالمه بین این دوتا بود. حالا اینجا آقای دیو مخو میزنه، خانومو میبره کافه. حالا ما میایم توی کانورسیشن اینو تو کافه گوش میدیم. حالا یه توضیح کوچیکی میدیم که چجوری مخو میزنه. 3.18 دیو میگه It's really hot. Would you like a drink or some ice cream? or some ice cream. میگه که خیلی هوا گرمه. چرا داد زده سامان نوشته some ice cream. میگه که خیلی هوا گرمه. یه نوشیدنی دوست داری بزنیم، یا مثلا آیس کریم دوست داری بزنیم، بستنی دوست داری بزنیم. و بکا میگه که Yes, why not? Let's go to the cafe. Yes, why not? Let's go to the cafe. خب اتفاقی که اینجا افتاد he asked her out. Okay? وقتی میگیم که مثلا یکی پیشنهاد میده بریم بیرونی جایی، میگیم asking someone out. Okay? He asked her out. اگر برعکس بود دختره مثلا میگفتش بیا بریم چیزی بخوریم، میشد she asked him out. ها اینو تو کتاب نگفته، حالا همینجوری گفتن. میرن اونجا. What kind of ice cream do you want? چه جور بستنی میخوای؟ What kind of ice cream do you want? What kind of ice cream do you want? چه مدل بستنی دوست داری بخوری؟ خب An ice cream bar if they have it. ice cream bar. خب حالا ice cream bar چند تا معنی میتونه داشته باشه و ممکنه که چند مدل ما رو گیج کنه. یه مدل ممکنه فکر کنیم بستنی اسکوپیا که حالت بار طوری میچینن بستنی ها رو توی ردیف باشه. یکی ممکنه فکر کنی از این بستنی ها که توی ایران اسمش اسنایپر هست و مثل بار شکلاته. خب یکی ممکنه اونطوری باشه، ولی در واقع چیزی که منظورش اینجاست چیه؟ خیلی ساده بستنی چوبی منظورشه. اوکی؟ پس بستنی چوبی رو بهمون گفته آیس کریم بار. حالا بقیه‌شو گوش میدیم. Here you are. بفرمایید. One ice cream bar. Here you are این معنیش نمیشه که شما اینجا هستید. حالا here you are به معنی بفرماییده. خب به معنی شما اینجا هستید نیست که مثلا تو مترو می نویسن، اونو می نویسن you are here. Here you are یعنی بفرمایید. One ice cream bar. یه دونه بستنی چوبی. Thanks Dave. Dave? Thanks Dave. Where do you live? خونتون کجاست؟ Where do you live? خونتون کجاست؟ یعنی در واقع خب کجا زندگی میکنید؟ I live near here on Park Road. And you? I live near here. near گفتیم یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی نزدیک. من نزدیک اینجا زندگی میکنم. I live near here. خب on Park Road توی خیابون Park Road. میبینی که هر دوشو بزرگ نوشته، چرا که بخشی از آدرسه. And you؟ و تو چطور؟ و I live across town on Lake Street. I live across town on Lake Street. میگه که من اون ور شهر زندگی میکنم، توی Lake Street زندگی میکنم. I live across town on Lake Street. خب و در ادامه میپرسه، آمار میگیره، میپرسه که What do you do Becca؟ یعنی شغلت چیه؟ What do you do Becca؟ What do you do, Becca? I'm a journalist. I'm a journalist. من یه خبرنگارم. الان بعد از این که از اینجا بریم قراره که درباره‌ات یه دونه مقاله بنویسم. Really? How interesting. Do you work for a newspaper? Really? How interesting. واقعاً؟ چه جالب. Do you work for a newspaper? آیا برای یک روزنامه کار میکنی؟ برای روزنامه قلم میزنی؟ میگه که No, for TV. What about you? No for TV. نه من برای تلویزیون کار میکنم. No for TV. What about you? تو چی کاره ای؟ I'm a teacher. I'm on vacation now. I'm a teacher. I'm on vacation now. من یک معلمم. الان توی تعطیلاتم. خب؟ Me too. Oh, my ice cream. خب این صدای موشک میانقاره‌ای که شنیدید صدای افتادن آیس کریم بانو بود و میگه که me too. آره منم همینطور. و این me too به معنی me too I'm a teacher نیست. me too I'm on vacation now. منم الان تو تعطیلاتمم. خب me too. بعد یه همچین صدایی میاد و میگه my ice cream. بستنیش در واقع میفته. Ollie, bad dog. I'm really sorry. Dolly, bad dog. I'm very sorry. I'm really sorry. در واقع میگه که مثلا اینکه سگه انداخت بستنیه رو و میگه که ببخشید. That's okay. That's okay. اب نداره. جبران میکنی بعدا. Do you want another ice cream bar?
یه دونه دیگه میخوای، بستنی چوبی دیگه میخوای برات بگیرم؟ گدا، بدبخت. و میگه که no thanks. No thanks. Are you sure? I'm really sorry. میگه جدی مطمئنی؟ من خیلی متاسفم. بعد میگه که Look, let's have lunch one day. Look, let's have lunch one day. میدونی چیه؟ بریم نهار. I know a great place that's dog friendly. من یه جای خیلی عالی میشناسم که سگا هم میتونن بیان خونمون. نه، در واقع میگه I که know a great place that's dog friendly. Are you free on Saturday? Oh, well, okay. Yes, thanks. خب میگه که من یه جای خوب میشناسم که سگا هم میتونن برن، مثلا یه رستورانی، کافه، چیزیه که سگا هم اجازه دارن برن. و میگه که Are you free on Saturday؟ میگه که در روز شنبه آیا بیکار هستی؟ و اونم میگه که Oh well okay yes thanks. و واکنشش مثل کسیه که برای نجات جونش داره سعی میکنه که اون قاتل بالقوه رو عصبانی نکنه. حالا خیلی خب، اینم از مکالمه اینا و اصلا هم عجیب نیستش که من حرفای اینا رو براتون میخونم و ما حرفاشون رو با هم دیگه گوش میدیم. مکالمه‌شون رو یادمونه دیگه، تک تک جمله‌اشو با هم دیگه کار کردیم، رفتیم جلو. اونجوری که کتاب میگه که فقط یه بار بخونیم از روش، ما اون کارو نمی‌کنیم، همشو الان میدونیم. گفته It's really hot. هوا خیلی گرمه. Would you like a drink? آیا یک نوشیدنی دوست می‌داری؟ یه نوشیدنی پایه‌ای بخوریم؟ Or some ice cream؟ یا یکم بستنی؟ Yes, why not? Let's go to the cafe. خب حالا اینجا پرسیده بود که چه مدل بستنی میخوای؟ اون که 7 بار تکرار کردم. What kind of ice cream do you want؟ خب what اولی که اینجا میذاریم چون اول جمله است Wش بزرگه و من دارم الان کشش میدم به خاطر اینکه کامپیوترم هنگ میکنه وقتی میخوام بنویسم اینجا. پس میشه whatی که با W بزرگه. What kind of ice cream do you want بود دیگه، چه جور بستنی میخوای؟ What kind of ice cream do you want؟ خب حالا اومده گفته که آره خب مثلا یه دونه آیس کریم بار میخوام بفرمایید و میگه thanks Dave. حالا ازش میخواد بپرسه که کجا زندگی میکنی. میگه where do you live؟ where do you live؟ کجا زندگی میکنی؟ و این W بازم بزرگه، حواسمون هست. یه چیزی که باید حواست باشه اینه که میبینیم این سوالایی که مثلا where و what و فلان و اینا داره معمولا اول جمله میاد این چی که داریم صحبت میکنیم. معمولا گفتم I live across town on Lake Street. من اون ور شهر توی Lake Street زندگی میکنم. خب what do you do بکا؟ چی کاره ای بکا؟ what do you do بکا؟ شغلت چیه؟ I'm a journalist. من یک جورنالیست هستم، من خبرنگارم. Really? How interesting. زدی میفرمایید چقدر جالب. Do you work for a newspaper؟ برای یه نیوزپیپر کار میکنی؟ برای یه روزنامه کار میکنی؟ No, for TV. نه، برای تلویزیون کار میکنم. What about you? What about you؟ تو چی؟ تو چطور؟ خب what about you؟ I'm a teacher, I'm on vacation. Sorry your ice cream. That's okay. Do you؟ جای خالی another ice cream bar. گفتیم میخوای یه دونه دیگه بدبخت. Do you want another ice cream bar؟ No, thanks و بقیه جمله. و بچه‌ها یه کاری هم که میتونید بکنید موقعی که مکالمه دارید با کسی، موقعی که دارید صحبت میکنید با کسی، اینه که مثلا از کلمه‌هایی مثل really how interesting یا what about you یا me too یا اینجور چیزا استفاده بکنی. مثلا یارو میاد میگه که آره کوه بودم، مثلا میگی really how interesting، چه جالب، چقدر باحال که کوه بودی. مثلا منم همینطور me too I was hiking a mountain too. مثلا میتونی بگی آره منم همینطور. خب پس اینو آداب معاشرت دیگه، مثلا یه خورده وانمود میکنیم که حرف طرف برامون جالبه. خب حالا میایم این طرف و یه مکالمه دیگر رو گوش میکنیم. خب حالا میایم با هم دیگه وایس این 3.20 رو گوش میکنیم. بعد اینکه گوش کردیم این 6 تا سوال رو جواب میدیم و اینم متنش. خب Hi, Dave. Hi, Becca. Hi Dave. Hi Becca. Hi Barry. خب Hi, Barry. So nice to see you both again. خب به سگه داره سلام میکنه دیگه. بری اسم سگه بود و میگه که خیلی خوشحالم که هر دوتون رو دوباره میبینم. What a cute restaurant. I really like it. And look at all the dogs. خب میگه What a cute restaurant. چه رستوران کیوتیه، چقدر بانمکه. خیلی خوشم میاد ازش. I really like it. And look at all the dogs. و سگا رو ببین. خب سگا رو نگاه. No, right? I know, It has right? good food too. For people and for dogs. خب میگه I know right. میگه ببین I know right چیزیه مثل یه حالت
آره بابا، آره دیگه، یه همچین حالتی، ولی خب بدون حالت طعنه‌ای که تو فارسی داره. خب میگیم I know right it has good food too. غذاش هم خوبه for people and for dogs. هم برای آدما هم برای سگا غذاش خوشمزه است. و در ادامه میگه Sit, Barry. Good boy. Where's Dolly? میگه که sit Barry، به سگش میگه بشین Barry. Good boy، چه پسر خوبی، آفرین. و میگه که where's Dolly، میگه سگ تو کجاست؟ میگه که She isn't here. اون اینجا نیست. Becca, I need to tell you something. Dolly isn't my dog. She's my friend's dog. I sometimes help and take her for a walk. میگه که she isn't here، اون اینجا نیست. She isn't here. Becca, I need to tell you something. میگه که بکا، من یه چیزی باید بهت بگم. I need to tell you something. Dolly isn't my dog. Dolly سگ من نیست. She's my friend's dog. سگ دوستمه، سگ رفیقمه. I sometimes help and take her for a walk. میگه که من بعضی وقتا کمک میکنم، میبرمش قدم بزنه. I sometimes help and take her for a walk. در ادامه You don't have a dog? سگ نداری؟ No. I don't like dogs very much. میگه که you don't have a dog. آیا سگ نداری خودت؟ و این یارو هم میگه که no, I don't like dogs very much. میگه که نه، خیلی خوشم نمیاد از سگ، خیلی دوست ندارم. خب And my apartment's so small. I'm so sorry. I know you love dogs. میگه که و آپارتمانم هم خیلی کوچیکه، نمیتونم سگ نگه دارم. I'm so sorry. I know you love dogs. که خیلی معذرت میخوام، میدونم تو سگ چقدر دوست داری. خب Phew, don't worry. Barry isn't my dog either. He's my sister's dog. میگه که few یعنی چی؟ ببین اگر با F نوشته بشه به معنی چند تا تعداد کمه، ولی اینطوری few، اینطوری که مثلا واه به خیر گذشته، همچین حالتیه. خب یا صدای اینطوری به خیر گذشته، همچین طوری. اوکی. Don't worry. Barry isn't my dog either. میگه که بری هم سگ من نیست. He's my sister's dog. سگ خواهرمه. I like dogs, but in fact I have 2 cats. خب I like dogs, but in fact, I have 2 cats. How do you feel about cats? میگه که من از سگا خوشم میاد، ولی راستشو بخوای 2 تا گربه دارم. How do you feel about cats؟ درباره گربه ها نظرت چیه؟ خب I love cats. من گربه ها خیلی In دوست fact, دارم. I prefer cats to dogs. Let's sit down and order lunch. میگه که I love cats. من گربه خیلی دوست دارم. اصلا در واقع من گربه ها رو ترجیح میدم به سگا. بیاید بشینیم و غذا سفارش بدیم. Let's sit down and order lunch. Great. So what's good here? The spaghetti carbonara is fantastic. And so is the homemade chocolate ice cream. خب میگه که خانم میگه great. So what's good here؟ میگه که خیلی خوب، باش پس غذاهای خوب اینجا رو بهم بگو. غذای خوب چی داره اینجا؟ میگه که the spaghetti carbonara is fantastic. میگه که اسپاگتی کاربونارا حرف نداره اینجا. And so is the homemade chocolate ice cream. All for me this time. خب homemade هم به معنی خونگیه، دست سازه. میگه که اسپاگتی کاربوناراش حرف نداره و همینطور بستنی شکلاتی خونگیش. خب و خانم هم میگه yum, all for me this time. دلیلش هم دلیل این حرفش که میگه مثلا این دفعه همش واسه منه. دلیلش اینه که خب توی اون دفعه قبلی که اینا بیرون بودن، سگ مرده بستنی زنه رو ریخت دیگه. دلیلش هم این بود. این از این. میایم با هم دیگه جواب اینا رو میدیم. کی بود که فکر میکرد رستورانش کیوته؟ خب بکا بود. می‌نویسیم بی. Has good food for people and dogs. خب کدومشون بود؟ رستورانه بود که غذای خوب واسه آدم و سگا داشت دیگه. خب بعد میگه که کی بود که doesn't really like dogs بود؟ خب دیو بود دیگه. می‌نویسیم دی. دیو doesn't really like dogs. دیو خیلی خوشش نمیومد از سگا. بعد کی بود که آپارتمان بزرگی نداشت؟ باز دوباره دیو بود دیگه. گفتش که آپارتمانش کوچیکه و نمیتونه فلان. حالا گفته کی بود که 2 تا گربه داشت؟ این خانم بکا بود. می‌نویسیم بی. و کدوم بود که بستنی خونگی میداد؟ خب رستورانه بود. می‌نویسیم آر. و حالا تو بخش بعدی پرسیده Do you think the lunch is a success؟ فکر می‌کنی که این ناهاری که با هم خوردن مثلا موفقیت آمیز بود؟ And yeah I do. I think the lunch was a success. I think they're going to be together for a while and then one of them is going to ghost the other. Doesn't matter. میایم صفحه بعدی. حالا تو صفحه بعدی اومده درباره ترتیب کلمه ها توی سوالا گفته. خب قضیه اینه که یه سری به هم ریخته هاشو داده، گفته مرتب کنید. حالا Barry is old how
خب تابلویی که داریم پرسه how old is Barry و این دفعه دیگه بهمون این راهنمایی رو نداده که این اچ رو بزرگ بنویسه تا ما بفهمیم اول جمله است. بی هم برای این بزرگه که اسم یاروه دیگه، اسم همیشه حرف اولش رو بزرگ می‌نویسیم. بعدی گفته his name what's. خب میشه what's his name. می‌بینی کلمه سوالی ها همیشه اولش میاد. how what. خب بعدی like do it you. Do you like it؟ خب این do تا حالا به 100 مدل برای ما اومده، auxiliary اومده، ورب اومده، سوالی اومده، الان حالت ورب سوالیه دیگه. Do you like it؟ خوشت میاد؟ خوشت میاد؟ چرا این ایتش نیفت؟ آها do you like it؟ خب how do you feel about cats؟ گفته about feel do cats you how. خب میشه how do you feel about cats؟ چه حسی درباره گربه ها داری؟ نظرت چیه درباره گربه ها؟ و وایسش هم گوش میدیم تا مطمئن بشیم. 3.21. 3.21 1. 1. How old is Barry? Barry چند سالشه؟ How old is Barry? 2. What's his name? What's his name? اسمش چیه؟ 3. Do you like it? Do you like it? خوشت میاد؟ خوش دوست داریش؟ How do you feel about cats? How do you feel about cats? خب اینا رو هم درست نوشتیم. حالا پرواز میکنیم میریم صفحه 128 Grammar Rank 3C. حالا بخش گرامرش اومده یه سری مثال واسمون زده. Questions with be. سوالاتی که با ورب be هستن. خب مثلا Is she from Peru؟ آیا اون خانوم اهل پروه؟ Are your friends here؟ آیا دوستات اینجا هن؟ What's your dog's name؟ اسم سگت چیه؟ این آپوستروف اس what is بوده خلاصه شده. این آپوستروف اس پوزسیوه. What's your dog's name؟ نیم سگ است دیگه. dog's name. Where is your office؟ دفترت کجاست؟ دفترتون کجاست؟ How many students are in the class؟ چند تا دانش آموز توی کلاسن؟ How are you؟ حالت چطوره؟ How are you؟ How old is she؟ چند سالشه اون خانوم؟ چند سالشه؟ How old is she؟ حالا یه چیزی که باید حواست جمع باشه اینه که توی سوالاتی که با ورب بی هستن ما ورب بی رو قبل سابجکتمون میذاریم. ببین این ورب بی مونه و توی همه این جمله ها سابجکتمون بعد از این اومده. خب حالا سوالایی که وربای دیگه ای دارن مثلا Do you live near here؟ آیا نزدیک اینجا زندگی میکنی؟ Does your mother know؟ آیا مامانت خبر داره؟ مامانت میدونه؟ What do you do؟ چی کاره ای؟ What do you do؟ Where does he live؟ اون آقا کجا زندگی میکنه؟ How many children do you have؟ خب What kind of music does she like؟ چه جور موزیکی اون خانم دوست داره؟ How do you spell your last name؟ چطور فامیلی تو اسپل میکنی؟ چطور هجیش میکنی؟ خب حالا اینجا اومده دیگه صاف بهمون گفته ترتیب کلمه ها برای سوالات simple presentی که do و does دارن اینطوریه که auxiliary subject base form مثلا do you live here یا question word auxiliary subject base form که میشه where do you live. خب پس فرق این دوتا با هم اینه که مثلا اینجا خودش با دو شروع شده، ما قبل این یکی دومی مثلا یه کلمه WH سوالی آوردیم مثلا what do you do where do you live. میگه که خیلی وقتا ما سوالمون رو با کلمه what شروع میکنیم مثلا what color what time، یک فریز با what درست میکنیم و سوالمون رو مطرح میکنیم. خب حالا میایم این طرف و تمریناشو حل میکنیم. همیناست. من فقط نمیدونم کدوم نابغه این صفحه رو طراحی کرده به خاطر اینکه جا نذاشته واسه سوال جواباش. مثلا این اولی خیلی تابلوئه که داره میپرسه. اول به هم ریخته‌شو میخونیم. Children how many do you have؟ How many children do you have دیگه میشه به همین راحتی می‌نویسیم how many children do you have. خب ببخشید اینجا به هم ریخته میشه دیگه، تقصیر اون بزغاله‌ای که این صفحه رو طراحی کرده. Interesting is job your. داره میپرسه که is your job interesting؟ آیا کار شما مثلا باحال، کارتون جذابه؟ خب بعدی داره میگه color is his what car. What color is his car؟ ماشینش چه رنگیه؟ What color is his car؟ بعدی brother your where work does. داره میگه where does your brother work؟ داداشت کجا کار میکنه؟ Where does your brother work؟ بعدی داره میگه You with work computers do. Do you work with computers؟ آیا تو کارت با کامپیوتره؟ Do you work with computers؟ بعدی داره میگه Read of what do kind you magazines. داره میگه What kind of magazines do you read؟ چه جور مجله هایی میخونی؟ خب مجله ماشین. Do what does weekend he on the.
خب داره میگه what does he do on the weekend و کاری که اون تو ویکند ها میکنه میاد ویدیوهای عمو سامان رو نگاه میکنه ولی لایک نمیکنه، کامنت نمیذاره و عمو سامان هی مایوس‌تر میشه از این داستان. ممنون میشم لایک کنی، کامنت بذاری. Stressed you your job are in. Are you stressed in your job؟ آیا توی شغلت مثلا استرس داری، تنش داری؟ خب بعدی داره میگه where does sister live. Where does your sister live. خواهرت کجا زندگی میکنه. Where does your sister live. بعدی do how English you say that in. How do you say that in English. به انگلیسی اینو چطور میگی؟ حالا اون چیزی که اون لحظه منظورشه. حالا گفته complete the questions in the conversation. گفته این سوالاتی که توی این conversation هستن رو کامل کنیم. ما هم میگیم Who do you live with. با کی زندگی میکنی؟ I live with my parents. این جمله مثالش بود. بعدی what جای خالی your father جای خالی. What does your father do. بابات چی کار است؟ پدرت شغلش چیه؟ What does your father do. خب بعدی گفته he is retired. My mother's a doctor. He's retired یعنی این که اون بازنشسته است. خب و گفته که مامانم هم یه دکتره. Where جای خالی. Where does she work. اون کجا کار میکنه. Where does she work. کجا کار میکنه. In Bristol. خب توی بریستول. She works in a hospital there. اونجا توی یه دونه هاسپیتال کار میکنه توی شهر بریستول. Does your mother like her job. آیا مادرت شغلشو دوست داره. Yes she loves it. She doesn't want to retire. آره عاشق این کاره و نمیخواد که خودش رو بازنشسته بکنه. بعدی what جای خالی your father جای خالی during the day. What does your father do during the day. پدرت در طول روز چی کار میکنه. He works in the yard and he cooks in the evening. اون توی حیاط کار میکنه، مثلا به گلا میرسه و عصرها هم پخت و پز میکنه. He cooks in the evening. خب بعدی اول جمله حواسمون باید باشه که بزرگ بنویسیم حرف اولشو. میگیم is he a good cook. آیا اون یک آشپز خوبیه. Is he a good cook. و Yes, fantastic. He makes very good curries. میگه که آره خیلی خوبه. خورش کاری خوبی درست میکنه. بعدی Does he also do housework. آیا ایشون کار خونه هم انجام میده. Does he also do housework. Yes, he does. I help too. و گفته what جای خالی و از جوابش باید بفهمیم I make فلان. پس گفته what do you do. خودت چه غلطی میکنی. I make breakfast and I clean the bathrooms. من صبحونه درست میکنم و توالت دستشویی رو تمیز میکنم. و بچه‌ها همیشه به پدر مادرتون لطفاً کمک کنید. برمیگردیم هر صفحه‌ای که بودیم. خب حالا اینجا میایم توی بخش vocabulary. میایم توی بخش vocabulary و کلمه‌های جدیدی که باید یاد بگیریم و تمرین میکنیم. اینجا یک سری کلمه‌هاتی سوالی داده، مثلا how many, what kind of, when, why, who, which, where فلان. خب حالا گفته complete the questions with a question, word or phrase. و اگه لایک کردی و کامنت گذاشتی، الان الان بقیه‌اش رو میگیم. خب what phone do you have. گوشی چیه؟ چه گوشی داری؟ I have a Samsung. من یک سامسونگ دارم. What phone do you have. میتونستیم بگیم what kind of phone do you have. خب حالا اینجا جای خالی brothers and sisters do you have. I have 2 sisters. پس میگیم how many چند تا خواهر برادر داری. I have 2 sisters. خب حالا گفته جای خالی do you prefer cats or dogs. Cats I think. Which do you prefer cats or dogs. کدومو ترجیح میدی. Cats I think. فکر کنم گربه ها رو ترجیح میدم. جای خالی do you work in a restaurant near the river. پس میگه where do you work. کجا کار میکنی. Where do you work in a restaurant near the river. توی یه رستوران نزدیک رودخونه. بعد اومده گفته جای خالی do you have language classes. پس میگیم when do you have language classes. چه روزایی چه موقع‌هایی کلاس انگلیسی داری، کلاس زبان داری. On Mondays and Wednesdays. تو دوشنبه ها و چهارشنبه ها. بعد میایم جای خالی music do you like. I like pop and reggae. میگیم what kind of music do you like. چه جور موسیقی دوست داری. I like pop and reggae. خب و اینجا گفته که اکتور مورد علاقت کیه، بازیگر مورد علاقت چیه. مایکل بی جوردن. پس میگیم who's your favorite actor. و اینجا هم گفته جای خالی do you like him. میخواد بگه که چرا خوشت میاد ازش. Because he's a really good actor. پس می‌نویسیم
Why do you like him? Because he's a really good actor. حالا اینجا میخوایم تفاوت یه سری کلمات سوالی ها رو با هم یاد بگیریم، تلفظشون رو در واقع بیشتر. گفته WH توی هو چجوری گفته میشه. حالا WH توی بقیه سوالا کلمات سوالی چجوری گفته میشه، مثل what و which. خب ببین هو بیشتر داریم از اچش استفاده میکنیم، یه خورده این W هم سایه انداخته هو، ولی در واقع اچ رو داریم میگیم. حالا توی what و which درجه های مختلف W و H رو داریم. مثلا what بیشتر روی W شیم، ولی which هر دوشو داریم میگیم which. خب یه همچین حالتی. سفید پوستای جنوب آمریکای مرکزی میگن what، اینطوری میگن و جوک هم شده توی فامیلی گای این حرفا. در جریانش باش که این هم اینطوریه. حالا میایم این طرف و تمرین ملکوتی sentence stress رو میایم با هم دیگه انجام میدیم. 3.25. گفته ریتم جمله ها رو باید یاد بگیریم. Where do you work? Where do you work? کجا کار میکنی؟ یه همچین حالتی. Where do you work? این سوالی لحنش. خب ما لحنه رو میخوایم یاد بگیریم. Where do you work؟ خب What phone do you have? What phone do you have? چه جور گوشی داری؟ What phone do you have؟ خب What phone do you have؟ What kind of music do you like? What kind of music do you like؟ چه جور موسیقی دوست داری؟ What kind of music do you like؟ خب و استرس خود این کلمه میوزیک هم روی میوشه. یک گوساله اینجا 10 ثانیه 20 ثانیه داره بوق میزنه، همش اعصاب منو خورد میکنه. Who's your favorite actor؟ بازیگر مورد علاقت کیه؟ Who's your favorite actor؟ خب Who's your favorite actor? بازیگر مورد علاقت کیه؟ Who's your favorite actor؟ خب حالا توی بخش speaking. خب همونطور که میدونید بخشای اسپیکینگ ما معمولا نمیتونیم انجام بدیم به خاطر اینکه من یه نفرم توی خونه و به طور کلی look at the questions. گفته what words are missing in each group. Where do you live? Where do you work? Where do you study? میتونه واسه این باشه what kind of movies do you like? What kind of food do you like? خب what sports do you play? What magazines do you read? What TV shows do you watch? What languages do you speak? What car do you have? Who's your favorite actor, singer, actress فلان. خب اینو بعد آپوستروفش هم اضافه بکنیم، چیز دیگه اینجا نمیخواد. به طور کلی فقط اگر فهمیده باشی حتی یه ذره هم این درس و این تیکر رو به راحتی میتونی حلش بکنی و همین. امیدوارم که حالت خوب باشه، امیدوارم که لایک و کامنت گذاشته باشی. توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ورکبوک درس 3C از کتاب انگلیش فایل 1 رو حل بکنیم که در واقع حل کردیم، باید فقط بیایم جواباشو با هم دیگه بخونیم. اول بگم که چرا اینطوری حل میکنیم. بچه‌هایی که 2-3 سال پیش توی کانال بودن میدونن که ورکبوک ها رو ما قدیما هم همینجوری حل میکردیم که اول جواباشو مینوشتیم بعد توضیح میدادیم. اما دلیل چیه که دوباره برگشتیم رو اون حالت؟ خیلی از بچه‌ها میگن ورکبوک رو لازم نیست بذاری خودمون حل میکنیم، خیلی‌ها میگن که ورکبوک رو حتما بذار خیلی لازمه. این یه حالتی بین همونه. ویدیوهای کوتاهی که توش جوابای ورکبوک ها رو دادم به این صورت گذاشته میشه دیگه، مثل قبلی‌ها مثلا هر ویدیو ورکبوک نیم ساعت نمیشه. خب اینجا می‌خوایم ترتیب کلمه توی سوالا رو با هم دیگه یاد بگیریم. گفته write the questions with the word in parentheses in the correct place. Remember to start with a capital letter. گفته که این چیزی که توی پرانتز اینجا هست رو جای درست توی جمله بذاریم. خیلی خب مثلا you like animals میشه do you like animals و چون که do اولشه اول جمله است این دیش بزرگ میشه، حواسمون هست. یا مثلا your dog hungry میشه is your dog hungry و آیه is بزرگه اینجا. how many languages you speak میشه how many languages do you speak. you a vet میشه are you a vet. خب این معنیش هم میشه این که آیا تو دامپزشکی، هم معنیش میشه که آیا تو مثلا جنگ بودی قبلا از جنگ برگشتی. اینجا منظورش دامپزشک است. where your teacher from میشه where is your teacher from و W بزرگ میشه. your house have a big yard میشه does your house have a big yard. آیا خونتون حیاطش بزرگه. حالا اینجا داره میگه که کارل و لیلی دوستای جدید هم دیگه هستن. they go for a coffee come feed the questions. میگه کارل و لیلی دوستای جدید هم دیگه میرن یه قهوه بخورن، سوالا رو کامل بکنید. کارل میگه so لیلی where do you live. خب لیلی جون کجا زندگی میکنی؟ لیلی میگه south of Denver
in a big apartment. توی جنوب دنور زندگی میکنم و توی آپارتمان بزرگ زندگی میکنیم. سوال بعدی گفته Do you live with your parents؟ 3 تا جای خالیه. No, I live with my sister. نه من با خواهرم زندگی میکنم. Do you have any brothers and sisters؟ خواهر برادر داری اصلا؟ Do you have any brothers and sisters؟ I have a sister. She's 20. یه دونه خواهر دارم 20 سالشه. She's 20. Is she a student؟ آیا اون یک دانش آموزه؟ میگه No, she works. نه کار میکنه. She's a salesperson. یه فروشنده است. یک شخص فروشنده است. What about you? Where do you work? تو خودت چطور؟ تو کجا کار میکنی؟ What about you? Where do you work? In a hotel. توی یه دونه هتل کار میکنم. In a hotel. Do you like your job? آیا از شغلت راضی هستی؟ Do you like your job? Yes, I do. I love it. آره عاشقشم. خیلی خوشم میاد از کارم. دوستش دارم. حالا بالای صفحه اومده گفته make questions with the words in parentheses. گفته با کلمات توی پرانتز سوال بسازید. مثلا is Luciana a flight attendant؟ و چجوری بوده؟ لوسیانا با ورب be شده is لوسیانا. you و want داخل پرانتز بوده. کافی هم اینجا بوده. میشه do you want a coffee؟ قهوه میخوری؟ Do you want a coffee؟ بعد میگه what's your phone number؟ your phone number با ورب be. what is your phone number؟ خلاصه شده what's. خب how جای خالی to work و تو پرانتز Tony go. پس میگیم how does Tony go to work؟ مثلا he takes the bus. خب what sports do you like؟ what sports do you like؟ you و ورب like بوده شده do you like. جای خالی tired و با you و ورب be گفته بگیم میشه are you tired. where جای خالی my keys با ورب be پس میشه where are my keys. خب اگر مثلا یه دونه کی بود میگفت key میشد where is my key ولی اینجا where are my keys شده. does your boyfriend like dogs؟ your boyfriend like. does your boyfriend like dogs؟ میتونیم بگیم does he like dogs؟ does سامان like dogs؟ خب حالا میایم اینجا توی vocabulary. اینجا یه سری جواب هست. مثلا on the weekend because he's great in a factory Chris Hemsworth afford action movies T2. این بالا هم یه سری سوال. ما اومدیم جوابای اینا رو واسه این نوشتیم. where do you work شده in a factory. what car do you drive شده afford. when do you go to the movies میشه on the weekend. what kind of movies do you like میشه action movies. how many children do you have میشه 2. who's your favorite actor میشه Chris Hemsworth. why do you like him میشه because he's great چون خیلی خوبه because he's great. و which do you prefer coffee or tea or coffee میشه tea. گفته کدومو ترجیح میدی. prefer ترجیح دادن بود دیگه. خب حالا اومدیم صفحه بعدی. گفته که circle the correct question words. گفته دور کلمات سوالی درست خط بکشید. ما اومدیم زیرش یه نقطه گذاشتیم که کار تمیز در بیاد. how many یا when یا who do you play the guitar شده in the evening. پس when do you play the guitar. میایم نگاه میکنیم جوابش رو rock. یه سبک موسیقی راک منظورشه دیگه. خود سنگ منظورش نیست. اومده گفته what kind of music do you like. نه which music نه why music. what kind of music do you like. what where who do you do میشه در واقع what do you do. I'm an engineer. what do you do. I'm an engineer. من یه مهندسم. how many یا when یا which languages do you speak. how many languages do you speak اگه باشه که جوابش 3 منطقی میشه دیگه. نمیتونیم بگیم when languages. بعدی what kind of where why is it cold in here. همون why is it cold in here میشه دیگه because the window is open. بخاطر اینکه پنجره بازه. why is it cold in here because the window is open. what when who is your favorite singer. میگه خواننده مورد علاقت کیه. who is your favorite singer Adele. how many what kind یا which do you prefer movies or theater. which درسته. which do you prefer movies or theater. movies I prefer the movies. what where why do you study English at a language school. پس میگیم where do you study English at a language school. حالا اینجا گفته complete the questions. با همین کلمه هایی که این بالا بود بینشون انتخاب کردیم کلمات سوالی. بعضیاش WH دار بودن بعضیاش مثل how با H شروع میشدن. گفته که از اونا بیایم اینجا بذاریم. مثلا جای خالی your name میشه what's your name. my name is Ahmed. where do you live. I live in Ankara in Turkey. when do you have English classes.
on Tuesdays and Thursdays. How many students are in your class? چند تا دانش آموز توی کلاست هستن؟ How many students are in your class? 12. What kind of food do you like? چه جور غذایی دوست داری؟ What kind of food do you like? I like Italian. I like Italian food. Which do you prefer? Basketball or soccer? کدومو ترجیح میدی؟ بسکتبال یا فوتبال؟ I prefer basketball. Who's your favorite singer? Ed Sheeran. خواننده مورد علاقت کیه؟ Why do you like him? I like him because he's a really good singer. حالا گفته سوالایی توی همین بخش سی که الان ازش رد شدیم و برای خودتون جواب بدید. من اومدم برای خودم جواب دادم، تو هم برای خودت باید جواب بدی. مثلا What's your name? My name's Saman. این apostrophe اس اینجا is بوده خلاصه شده. My name is Saman شده My name's Saman. I live in Tehran. I live in Tehran. Where do you live? بوده شده I live in Tehran. When do you have English classes? I have one class on Wednesday. من یک کلاس چهارشنبه دارم. و میگه که how many students are there? There's just one student. کلاس خصوصی دارم، فقط یه دونه دانش آموز دارم. راستی بچه‌ها لینک گروه تلگرامی رو توی این پایین میذارم، یا توی کامنت پین شده یا توی دسکریپشن یا تو جفتش. میتونید برید لینک گروه تلگرام رو کلیک کنید، بیاید اونجا لطفاً با هم دیگه صحبت بکنید، مخ هم دیگه رو بزنید. من نمیدونم اونجا یه صحبتی باشه. بعد گفته که which do you prefer soccer or basketball؟ گفتم که I prefer basketball. من بسکتبال رو ترجیح میدم. و گفته who is your favorite singer؟ و من گفتم راندی بلایث. و گفته why do you like him? Because I really like his vocal talent. خیلی از استعداد وکالش خوشم میاد، از صداش خیلی خوشم میاد. حالا تو بخش pronunciation question words and sentence stress گفته match question words 1 through 7 to the words with the same sounds A through G. گفته که question word ها رو از 1 تا 7 با کلماتی که همون صدا رو دارن مچ بکنید. مثلا why با my مچ شده، مثلا which با rich مچ شده، مثلا who با you مچ شده، what با but، how با now، when با ten مچ شده و where هم با there مچ شده. بسیار خوب. حالا میایم یه وایس گوش میکنیم با هم 3.3 و دقت میکنیم به این که اون کلمه هایی که زیرش نقطه قرمز رو گذاشتم کلمه هایی هستن که استرس جمله روشه و تحکم جمله روشه. خب File 3C Pronunciation B 1 Why? My. 2 Which? bitch. Rich? 3 3.4 File 3C Pronunciation D 1 What do you do? What do you do? خب ببین what و do روشون استرس بود. What do you do? خب 2 Where do you live? Where do you live? Where do you live? خب 3 What car do you drive? What car do you drive? استرس روی what و car و drive. What car do you drive? چه جور ماشینی رانندگی میکنی؟ چی سوار میشی؟ خب 4 What kind of movies do you like? چه جور فیلمایی دوست داری؟ What kind of movies do you like? فقط رو do you نبود دیگه. 5 Who's your favorite singer? Who's your favorite singer? در واقع اینی که مثلا یه جمله‌ای که 4 کلمه است روی 3 تاش استرس است روی کیش نیست، اون یه دونه هر رو یه جورایی قورتش میدیم. Who's your favorite singer? خیلی یواش میگیمش. و همین دیگه. باریکلا، دمت گرم، واقعا دمت گرم. اومدی دنبال چیزایی که باید یاد بگیری، خودت داری تنهایی تو اینترنت یادشون میگیری و این چیز کمی نیست. واقعا دمت گرم. یادت نره که لایک کنی، یادت نره که کامنت بذاری تا به منم انگیزه داده بشه و از این ویدیوها بیشتر و بیشتر بذارم و تو هم بتونی بیشتر و بیشتر به هدفت برسی. برو توی گروه تلگراممون عضو بشو و همین. اگر امروز تولدته، تولد مبارک.